من ویزوف میتونم همه وقت من تیارم فرق نداره تشریف خلیلوف یکم ویزوفم دیوم ویزوف قدم قربان سیم ویزوف شاگرد بروسلی کشه بروسلی بگیره کو بیایا تیارم من همه وقت ویزوف قبول کردم حبیب حیاتت سوختگه ها؟ ولی ما جنگ اثر نکده یا چیشو فریاد کده ایستایی؟ Aldaraş Show. Stop! Ha, salam alaikum. Va, çokadi. اون لبس من بشه دختر نشی چی با؟ دیگار نشیده به چرا سختی بازا بره مطرح تو شروع کنه شو زیر نشه موشی ندیدی؟ ای عروسی ده و امین او مسئلهش در کار نبود مسئله شریش کنم کلاتکار در کار نبود دلیش کنم اول چهار میاد گره نیست میگور بکنی اما پاهم اگر نیست میام من فایلات کن فهمیدم بخدم نمیشه اونا تکن نگی من فایلات کن همه اون سجوز میاد شوقی او من ایدارم راست لیبا فهمیدم ایدارم این همون دختره که زده بود همون دیگه چیه؟ دیگه چیه؟ ایدار راست میم سلام علیکم چه بهتره که شروع سازی خوبی؟ چوکا دیام موچین مرا یا هفته شد دوانده سی روز بگای نه یکم مایده ها 100% جگه اینا مردم اینا مسئله شریش کردم کلوتکر شریش کردم 100% جگه اوه استاد چیگه برشوگی؟ شیخ ها اینا هم دختره گفتم کو مسئله و کلوتکی و چیزا شریش کردم کو همش 100% جگه بهترین شوگیری بهترین نورم تمام چیزی که ماشین لازم بود همش علیش کرده یگان کم بودی ماشین داره نتوت میگه نپر دیگه 50 سال دیگه تو میگردیم ای سگوشکا اولی اپیراتسیا ما تمام نشیده ما مردکم همه ای کارو را میفهمم استاد ما استادی تنیس رو تا سیاه کردی استاد دکتر همون کده یامرد بیا بیمون اولاد بچی سازم سازی نگم یقام صاحب درکی ما هست همینجا صاحب درکت؟ صاحب درکت هست حاضی روز دیگه آیلتون بود زنو رفت دخترچتون همینجا امی زنم نفهمم همون خوبه اما دخترچه ما فریاد که جگ بزنم برا حاضر بیمون حاضر بیمون سلامتی چه داره؟ سازم من دخترچتون آوردم از اون رحمت دختر
همین دخترم دا یک وصیت دارم اگر اجازت باشه شما یک برو بیرون میرفته همین دختر من وصیت کنم بچه دیدی بچه دیدی شیرین تا چه شیرین حالتون خوب است پدر جان؟ اوه خوبم دختر جان میدانی چی وصیت دارم دختر جان وصیت با خوش رو گوش کن و به نهایت آنچه دوست میدارم دخترم به نهایت دوستش میدارم نمیخوام آنچه جدا شم و نیکم چیکار کنم نصیب و تقدیر زندگی همی بده که من دیگه آدم نمیشم انا وصیتم همین های دختر جان که کسی که در بیرون پرسید آتت چی ده مرد بگو همین کسالای بیزب چی ده مرد او برای چی پدر جان؟ همین تا بگو که آتم کسالی ویت سپید چی ده مرد بگو فهمیدی؟ برای چی خیلی میگی دادا جان؟ برای چی خیلی میگم؟ برای که بعد از سری ما او چطا هیچ که بزنی نگیره چایگه؟ چای این خیلی که شاو خواتونه بر ها؟ این بلولا فول کشیدی زنم میری؟ جان میری وقتی خوشی میری؟ دادر این شاو شبی موه انور جان بچه‌ها کو خیلی جبیو خیلی رشید من قطعی صحبت نکردم حاضر پدر جان حاضر پدرش خیلی السلام علیکم بچه‌ها چی حال داری زندگی چه هزار باشی رحمت بزن خان بزن رحمت که زن چیزی زور بده شما من نگفتین رحمت نگفتین یگان نویگری یگان چی هست نویگری هزار بار شیگر هست چند خیلی نشید این نویرا از شیگری خدا نه پنج شید توی که چند مشو توی مونا نه دو ماشی توی السلام علیکم استاد جان سلام علیکم این کس همکورسم او یک گفتم یا ده را تماشا کنیم یا او تماشا در آورده بسیار خوب ما گفتم که بخوانم میخوانم استاد میخوانم او خواندن در کارای او میخوانم تو همین تماشا کردن بخون همین که بخون که یک از دیگه همین شاگرد اول کم کم نه استاد همین چیز درس های شما مختلف درس های شما نه اینستیتوتم همون شما رو پیشروی ها؟ او پیشروی بهترین آه نکی میدونی چی؟
همین یک سوال هست. آخه استاد 10 سالی داره سوالم دادی. با چی سوالم خیلی؟ آخه همین دانشجو هم شدی؟ لیکن به سوادت معلوم شد. چی بسه؟ حاضی من سواد نگید دارم میسنجم. مثال اینا در یک دستم پله، در یک دستی دیگم عقل. شما کدوم میره میگیرید؟ من پلا میگیرم معلم جان پلا. انا تو به عقل دار. همین به عقل. من بجو تو میشدم عقلم میگرفتم. او معلم جان ها. هر کس چیزی در کاریش هم میگیره. او باید بفهمی که کی معلم جان؟ همه زمان ده پل کی باشه کو؟ عقل خودش دویده میآید. Assalomu alaykum. Alaykum salom. Hamma so'z tinch? Chokadi. Bardakjon. Jon oxi. Elchi bug'on. Gabza zanak. Monda mune ki gabza. Misoli درست کار قطعی می‌کرد جونا رفته استراحت. استراحت هم میگم که همین خود چیز گفتنی. درست. اونه که این کودکا رو چخیل میکنیم؟ 4 کودک چخیل میکنیم؟ دو تا سخونه اوچه ما میبریم. خب. دو تا دیگه سخونه اوچه تو میبریم. ایت زنک پخته ایده. این گوه رو چخیل میکنیم با؟ همسایه دمیتیم. ای ساکتی مرغ چرخت پای او. این همسایه دمیتیم. بی زنک. دو کودک خونه اوچه تو؟ دو کودک خونه اوچه ما؟ ای گوه مونا او همسایه نگاه میکنه. این مرغ سگ و پگه این همسایه نگاه میکنن خونه خالی میشه نمیشه همیشه استراحت کنیم امروز چه دیروز بچه های عزیز موضوع امروزه ما امروز میدونین چی؟ بچه ها میدونین چی؟ بچه های عزیز در ما عموما بیناهای آشیانهای بلند گفته اینجا ساختمان ها اینجا با کارا بیسو بوده اینجا آنا مردم میگه بیکاریم آنا برین اونا کارا نگاه کن ساختمان های خیلی پیشروی اینا بوده اینا اینجا مغازه های نو مگزین اینجا با کپوس بخوریم کپوس اوفه گازید خونده سن آیده خوشصدا بامون ای مرده روزی درست گازید میخونی چی خیلی کم میزنی تو؟ میمونی؟ امی گازید ما نخونیم 10 سال زندگی داریم تو فقط گازید میخونی مهر و محبت تر ما ندیدم ای زنک مهر و محبت داریم که کم گازید هم خوندن در کاره کن کاش که ما گازید میشیدیم و در دست گرفته میخوندی ای زنک من خدا میگم که تو کلندر میشدی هر سال حالیش کردن میگرفتم
بیا زنم یه قند بزن بیا حالا همجا دمان میوان آوازی سیگارت کشیدیست مردک این اخیر چی بگم آخه یک ماهی در روزی دیگه در کدام دولتی خارجه بدی؟ با گفتم که همه استراحت های کدگی مولی پتکای بینی میگویم میرسم خود سر میشه وقت سر میشه که جاتا بدی یا همه بدی او خیز زنه او همه چی را شکل خدا بود کده او ای چی کمی تو این اسپیچکای گردن تبی دست منوی دست تبی تمام بینمون خانه و در کدم تا اینا پیش خدمت ها خدمت کده است و اینا اخرانو در پشت دارن دیگه دارن تمام نمود ماشین سه نمود ماشین علیش کدی او ای چی کمی که بایی خمر خود میکنی کمی تو زنه مرد این سپیچکا در کار نیستن نه اخرانت نه پیش خدمتت نه شفتیارت نه ماشین نه خانه دبدبناکت مرد مهر محبتی تو در کاره آخه با چه خیلی مهر محبت آخه مهر محبت ما دارم در تو آخه این مهر محبت آدم با گفتن نمیفهمونه باید باید حس کنی چی خیلی حس کنم در یگان جای تو من همین دوست داری و مهر محبت در یگان جای تو نمیبینم من در همین زندگی یگان وقتی نشید که تو در بری من باشی فقط این دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی او دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی تمام همین خانه کلان میدانم من میدانم همون دو سه اخرانه تمام خیلی نفهمیدی زنه آخه عشق محبت که من در تو دارم کو چخیل بگم با زبان توجیکی کده بگم کو مهر محبتی ما عشق و عاشقی ما مهر محبتی ما ایموی سری آتایی تو ده بسیار رای چی؟ آتای من سرش کلای کو؟ الو دوست بیام این رسید موقع یه اینو توخت که یا ساعت متر نگاه دارم این هم استاد داشتگی هر شد تمام اینا ما اومدم مایل تست چی حاضر مایلشه سه باشید امیرم من شیطانی میگنم که گل میارم اینا با من گل نیاوردم با چیکار کنم من اخیرا چی بگم بیا میرم میگم که بیا یه صورت میگیریم تمام منم صورت السلام علیکم سوستین برو خوب ششتی ممکن اشتم یا تایده شکیدی میگم که هر فقط که می اومدم گل بعد میکردم اگه بخشش که گل راستیگه باید برو اومده یه صورت همین سه بچور میگیرم چی خیلی؟ سه بچور چی میگن؟ کلام علیکم سلام علیکم طرف فرید السلام علیکم اکا چی خیلی؟ سازی برو خوبه اکا صورت میگیرم برادر ما همین راستی که این روز فقط توی داریم این اویله همه شده انا این مورا یه صورت بگیر کلام کن اوپا چی کلام میکن؟ چند سال میشه صورت؟ برادر تقریبا برای شما 20 تومن 20 تومن؟ 10 تومن نمیشه برادر 10 تومن ها ما به نزدیکی توی داریم برادر سلامت باشید خوش آمدید انور جان جان اخی سلاغ رفتی؟ پدر مادرت اوه قشلاق رفتم پدر و مادر دیدم همه صد پاییز توی شهر دا میکنی پدر و مادر رو گفتی که توی بیرم توی خبر نکدم؟ نکدم چی با؟ عجایب گاب میزنی تو و همون پدری ما وقتی که زن گرفت تویش دا من خبر کده بود حاضر سلام علیکم بچه خوشرو السلام علیکم بچه که خوشرو در قدت بمبارم خدا صد سالت کنه بچه خوشرو بچه که خوشرو در قدت بمبارم در قدت صدقشم بچه که خوشرو این قرق نانی قاقم بته نونی قاق؟ نانی قاقم بته این قرق من تدا میرم اینون بای نانی گرم یارو تا عروسی من میشی؟ وای خدا
زنک بفرم خانته خورم خورم بوده سما خوده برای خوره اینا زنک یه عجیب کار میزنی خوده برای زنک کار چی بگم خوش برم دارد منم عاشقی دارد منم دلفی دارد منم سیدشی دارد زنک دیگزی داریم ها؟ تلویزیون داریم ها؟ خی دیسک قلم قربانمان این قرار قسمه کنی بفرم میشه خواه میری السلام علیکم. نغزه شما دختری خلا همه طرفتین؟ خیلی شش موضوع چی در تلفن گام میزنیم خیلی که نوای پیش دیدیم گفتم خمخ شروع شناس کنم اکا در تلفن من خمخ شناس نمیکردم تدا ما برایم خیلی گفتم خمخ شناس کنم تدا من اگه خمخ شناس کنم حالا نموم جخای راستی گب خیلی همین شناس که گفتم خشون شناس کنم که من 5-6 ماشین دارم ولی با 5-6 ماشین دیگه زکاس کردگیم اوه انا نه دو تا سوپرمارکت شده استانبولی مینی مارکت تولی اوستو کار کرده استیان خیلی خونه در همش قانون قویدش قطعی انا ایش خیلی پیگم زندگی روی میلیونه جان مختا نغز میشناسم ایش خیلی هر سهر هم دو گاوکی که داری کو چراندنی میبری من میبینم خیلی زنک پناه به خدا من رفتم اگه حالی میرم کار میشه نمیشه و رسیه میگن او را بچه چرا نگاه فهمیدی بچه چرا نگی حتما چیزشی من تزموز ها من پناه روی میکنم گبگبی بچه پناه به خدا خیلی چی ده؟ نشی ده الان نه میگم اکا تلکو آره نه بچه الو لبای سازی انوار جان زنک شما ساز تیج خونه خوب کارو چی خیلی قزی گازه زنک بچه شید یا دختر گازن دختر دار شدیم چی؟ دختر؟ گوش که مرا من ده سروش نزنگ نزد دیگه من تیمه نمیشناسم من کور دایمه چی؟ الو سازی انوار جان و علیکم سلام یه خبری خوشی دارم با چی خبری خوش بوده؟ همین قدر وقت یکم خبری خوشم ندادی بچه دار شده آنه دیگه گم انا چوجا چا بورکان نکن السلام علیکم دخترم السلام علیکم اینا ماشینی بپل که جای در کره تا جای در کاری را میبرم میبری اوه تا جای در کوری را چند سو میبری بپل گفتم بپل انی بپول میبری بپل میبره یک بوسه کی را کشته یک بوسه تا جای در کاری تا میبرم انیش بپول تا جای در کوری را اوه بشی من را دستم اینا بشی اوچه اینجا بیو اوچه نیم بجای بچه تون تا جای در کوری را میبره در آخر یک بوسش میکنی بجای بچه تون در آخر یک بوسه میکنی شد
آدمایی که نمیدونن دسته رول میشینه ماشین کردن نمیتونن. این اما تو رو گفتم موزیک رو بالا میکنیم این اما زد ما چی میشه؟ اکا جان السلام علیکم بخشش اکا جان بخشش چیکار کردی من کار دیر کردی تو بوشی اومدن اکا جان ما دیستانس گیری چیکار اکا جان دیستانس گیر اخی ما هم دیستانس ایودون برو اومدن اکا گوش کن من این ماشین شما رو سوز میکنم نه که شما گپ زنین که دیستانس دکی جا میفروشم در سلطانی کبیر بچه‌های عزیز چارکی ششماکی ما موفق هستید میدونید الان یک کبابی شما رو باید سوالای خوب دید شما جواب دید درست الان که بابا که اذیت گفتم که سردفتر ادبیات معاصر کیست سردفتر ادبیات کلاسیکی سردفتر ادبیات کلاسیک تاجیک ابو عبدالله رو در که سردفتر ادبیات معاصر تاجیک صدرالدین عینی خندان تازه شیرین خندان تازه خواب نبانی خیلت جان اخی بگو با پیش اومده تو دوکر فرکرده نگرده خیلی خیلی جان جان من خیلی فرکرده نگرده میفهمی تو گفتم که در تاجیکستان چند میلیون اهالی آدم زندگی میکنن گفتم در تاجیکستان چند میلیون؟ در تاجیکستان 9 میلیون اهالی زندگی میکنن 9 میلیون کنی همون 9 میلیون یک تا من در نوبت کن چی؟ خب کی بخواه سرگیش نرمانده نه او چیزای معلوم دارم من بود کدگیم بیا این صورتاش قضی بکلاش برم 20 تا صورت دیگه گفتگی چی تمام ولو دارم بگو نمروش نویسگی مایده دوای خواهد چی میکنیم کارو چی؟ این چی خیلی شی؟ من گم کردم اخی نو یه ماشین دور اومدگی من خما گم کردم این چی خیلی بکلام چیکار کنم میره بیم مرکم خواهی چی ای بچه به همین دودار من یه بار تلفن کنم همین قموه رفته همین قبوشه یک سال خرید میشه و یه بار پول روی نمیکنه این بیچاره مصابه پدرم میگه چوه یک پول روی نمیکنه چوه پول روی نمیکنه باز به من زنگ زنم تاجیکستان الو امر سوزی تنجی سلامتیت خوبه؟ یا چی خیلی سوزی تنجی سلامتی زوره کارو خوبه؟ اولو هم بچه پدر چی مادر چی همه سوز؟ پدر مادرم همه سوز خونگی ها همه زور همه میپرسند سراغ میکنن میگه اول سلامتی سوز باشه چی باشه؟ خوب باشه خوب اوتام یک سخن کردی گفت که یک هم انور یک پول روی نمیکنه پول روی میکنه نمیکنه چی خیلی ای؟ چی؟ پول؟ یا 10,000 روبل روی که میشه الو انور نفرمون پول میگن؟ الو بچه سیگازو بیزی باید عجایب آدم ها ایدن نمیگه که تو سازی تنجی یکم آجینات پول روی کن بیا بولگه تلفون کن الو انور پول میگه اوتام پول میگه پول میگه؟ پول الو بچه این نمیفهمه یا که سیواز نیسته چی خیلی؟ بیا بولگه تلفون میکنم همین دفعه نگیره اگر دیگه زنگ نمیزنم شد دیگه رسیه اون روز من رو تو دخل نتیا الو اوتام پول میگه پول
میگه روی نمیکنی پول. فهمیدم پول. الو نشیدیدم تلفن بیرون چیه؟ سلام علیکم مشتری محترم. سلام علیکم. من همه آواز شما را فهمیده استم. مشتری محترم. پدرتان پول گفته است. پدرم پول میگه؟ ها پول میگه. من نفهمم. شما فهمیدین؟ البته که فهمیده است. شما کی فهمیده باشین؟ اپا جان. پول شما خودتون کدام گیره؟ همینجا رو دیگه استم کو؟ خیال نکنم که در تاجیکستانه می؟ رنگ تاجیکستانه است همینجا اینم خیلی خورا اینم چینم دارم عجیب مالینه در تاجیکستان هم پر علاقه اویمو میرسی اونجا رفته گوش که مال همه همین گپ بانی خمون یا هفته ده هفته شد نه کورای نه برای اقلا نه خونه پول روی کدام تاجیکستان مال پول روی کدام اقلا هم شکمی خمون اگه چی بیایم بخره خیلی بیکار بگردن که میبرم گوش نگیده مال همش خیرات کم مسافت بدای همین مویگیره کش بدای همیش بدای بله راست میگی همین شواش اقلا گوش نگیده نام برم یکم موی بگیرم بخرم همین شواد نام برم گوش نگیده بیا یکم تبی خپی اوه برام خود شاو نشیده درو رفتم موی خپیدن کن موی مویا اینجا یه ساورمین یعنی مزانه خلیده هیچ ندارم کو با هیچ خیلی مایی نمیای با یکا جون مرا نخرن من خواهیشتون اجرا میکنم مو خواهیش مونه بگه آنبر در غریبی خدا دادک مونا در غریبی خدا داد هو ما سه خواهیش نه یک خواهیش داریم یک خواهیش داریم ما یک خواهیشتون اجرا میکنم سه خواهیشتون اجرا میکنم ماهی جان سه خواهیش مونه نه یک خواهیش مونه اجرا که یک خواهیش مونه یک خواهیش داریم خواهیشی مو همی یکی خلاصه مونو برو ورده خواهیشی مو همی یکی انمو بیشه تجره پایان تو بالا را مو هر دو تو قشقه دور کنه علیکم سرجان افورو سلام کجا تو کجا چی کنم کماندی رو نمیسافی دستی من سرته شما قاعده راه بیرون کرد من دیدم از اون دور که شما با تلفن گپ زده اومدید فهمیدم که با تلفن گپ زدم شما گناهگارید برای همه عضو ما شما پروتکل میکنیم کماندی بعد جریمه میکنیم برای چی دست از سرته بچه نمیفهمی کماندی ما گفته زنگو به آخه یا چی دست یک مودش دیگه خیر میکنیم بعد انا دفتر جریمه امانت بانک میسپره کماندی گوش کن مرا به چی مسئله نمیشه خب چی بیا میره من بیا چیکار میکنی هیچ کار میکنه ننویس با ثواب تغییر کامران میکنه تیموس ننویس بنویسی نه شما من پروتکل میکنم تو کماندی جو گوش کن مرا من مایل من روزی بنویسین نکی تلفنی نوکی بیلی نویسین برای چی آخی سنس قیمت مزورو نمیویسه پروتکل سنس رسپورو
idora chiqar guzarandi idora. Ты чхай гзаронди? Ништияги бад. А ты чхай гзаронди? Ништияги бад қишлоқда хай медуни ки хай Хоб қилад. дига. Корбор исс манту самуса амаши сад кардинада хай бо ҳансифо байни ҳансифо мефаҳмда. Ништияги бад мегӯям. Qishloq mana ma'qul-ay muvaqqan idosh, ham праздникош qishloqda behtarin megzarada. Diga so'z chiqar guzarandi. Vay medan chi vay. Bobom. Golkesh. Vo gokshi dar i. Qant az. Lekin medan chi shit? Ay duruni hamu go. Avqada roz 3-4 metr band omad. Adrni go. Go band khurda budayda. Ki? Me hiç ya meduni mo chi yoftیم. Mo короче go vaqtем ko. Xune bobimda. Aydurush bugün 4 metr klienka yoftیم. Ва. O ide ta guzaron ku. Ma chi bugün kilomara buar kana. Ayduruny go. Ayduruny go. Ey, Pristalki chiqadi vay klienka xurda. ey u hiç gap ne 4 metr kilonka gufti. 4 metr. 4 metr kilonka. Tu chi gufti 3 metr band? 4 metr qadar roz. Band. Ey hiç gap ne. Mara akay kalonim ya go kush medoni. Medoni adri go chi yofte. Holi bugün man buar nemekine shimo. Hami akay kalonim darozi id go kush ku. Hami go kush ku aydırni go. Oği bugün buar nemekine shimo da. Bugün ka. Hami go kushtem ku. Aydırni go. Ya ta karbüratör yofte. Vo. من حیران بشم دا چیبا؟ ای ربی باز هم که اومده سردیم افتاد سرال باران زده من تا گفتم باران میبورم خیر باران میبورم بوی نخوانا نگاه کده هیچ گامنه دیرابی دریا جویی شده که باور که یکم باران با پیش کمون میگذاره من سراخ من که بله خب تو جون من تا گفتم گوگل دا دیدم که باران های حلقه و من تا گفتم که بیان نره اینجا پا بکنه ترافتی خیر که هوای توزه تو دا دکترها گفتن که نه اگر خنکی دا تا خنکی ممکن نیست باید خطا احتیاط کنی گفت نمیگیره آخی بویا مروجی که دیگه خوردمه دارم خنکی نه بویا مروجی خوری که من تا گفتم نخه گوگل دا گفتن که خنک میشه گفتی نه افتوا دیدی زنگی نه کو افتوا که خیر یا می آمام خلای خنکات کی به جان؟ ها؟ کی به؟ همین هم دیدی ها تو زنگ ای چشمت بلق میکنن اینو میکنن بیاده ایجوی کنه همین وقتی حالی خمون در پرگو کهیم این گفتی گم بویا که هوای توزه دهیم جوی کل بد میشم ای بعد دیگه میگم ها اون روز توی رفتیم چی خیلی بودم او چی خیلی رفت که دو رفت من تا سون گرم کنم که خنک ده خنک هوا کده چه کدی؟ چی شدی؟ دکتر زنگ زن ما با وقت دادم اختته تلفن اختته مده؟ دکتر زنگ زن ای؟ کد دارا گوی که کد چی؟ کد دارا کد من زنگ زنم ها کد؟ زنگ ها سوز شدم چی؟ بیا بریم خونه Aldarash Show. Amijara gufti khana khilab nod shin amija. ما علاقه ازور خوش آمدی. ازور اما ها؟
هزار احمد همینجا نفران همینجا هزار احمد بگو هزار احمد یا تو باقی من هزار احمد تیتره چه میکنم عجایب بودم همین جز زمانش نه عجایب بودم هزار احمد میگه میخیزم میره و من هزار احمد تیتره در کشم زدم دا برده علف که نان گوده کن خریده نتارم چه میکنم هزار احمد تیتره اومده پولش بته هزار احمد میگه میخیزم میره و کبیسیون ناوی نکه های کنم خوب های میکنم برونی نرونی بفرویم آخی نه های میکنم اون یکم خیلی ها کام ناوید کنه چوبا آلی پشتا 3000 احمدی دیگه اشتگیه Aldaras Show. میدونی الهام میآید کیف میکنم نوسام میکنم ایلهام باز نشان میدی ایلهام السلام علیکم سلام کجا نگم دوره که شوهر من نو سباس کنه ها چخله کجا مای نمودش چخله یا با نشانته ترخیل نکن چند بار آدم نمیشه خوبی چخله کجا نیام استفادهش دورا کشت وارد جگه شما خودتون نوز کشت دگین میفهمیدم چند سال کشت نوز 5 سال بعد بس کردیم آنا دیدی هم بس که میخریم بعد 5 سال هم نخوردیم بس کردیم چند سال 5 سال 50 سال من خدمتیم تراز سپت تو مگرزی میرد ترا من نمیدارم درجات رحمت رفتیم اگر نخوردی شطا میخوری اوفه خیلی رفتم اینو ساگره کارت میکردم چشیدیم حیرانم چو کردی با نه بچه ها رسیدیم کجا رسیدیم؟ کجا دوردیم چی بارم؟ شد؟ حکه بچه ها چه؟ گلرزی نام داشتی؟ خیلی کم کم تلکی که بنزین رو تمام شد با کجا دا زپرف کست اینجا؟ خیلی رو انیق بنزینش تمام شد انیق کم تلک تلک ممکن نیست یا بالا کک دیگه تله نکردی که؟ بچه تشنگی در سوخت موخی یا اوه چای دوری تو وقت دو داره همه جا خاک دیگه تله میگه خیلی میرسیم زپرف کنه خرید مونده دوری اگم چی؟ اوه این هم بوده چیزی اوه این چای ها؟ نه بنزینه با نخری
بنزین؟ او وقتی بنزین که داری اومد چی قدر ایقا کیلومتر زور داده تیلا قدیست آخه اکا کلت کار میکنه ترا این برای یک روزی مبادا یک روزی تنگی ده او ای در روزی مبادا میشود دیگه او مرد مای تیلا قدره آخه اکا مرد یا تیلا قدره اینو برای ایقا روزی مبادا میگم کی اینو حاجی تو اصلی تیلا میکنی او پگه با خودم توقع باشم کی تیلا میکنه الو همو گابو سلام علیکم اکای کوچکا سوزا کاتینجی آخه نمی کامپیوتر که ما خریدی کن میمونم شد دیگه میشم کامپیوتر چه نمیشوه مرا گوش که همی کلوکه کلونا بجق انا خب بجق اینا هم کلوکه کلونا اینا هم پمیجق اینا دیگه نمیشم همون رازویتکر بیگو سخت کدگی های ها نسبت رازویتکر زدگی هم بود مرا گوش کنه یا برگه همون رازویتکر همه شا ببین کس جوشون سخت کدگی های ها نسبت رازویتکر زدگی هم کامپیوتر گیرم یا برگه خوشون نگاه کنم رازویتکر تغییره باز بیا کنه فلاریک و گیرم کنم فلاریک چکو میکنی؟ اوخی سوید نیستا چی؟ گلرزی چخیر افسوس برام خوب هم چند سال ما بود نبودی رنگ رو درام دای شکم بی خان تزن خان تزن شکم بی گفتی اون که قوری سگره گشته شکم یک خان زن تربیه میگه اختونو همه زن تم کم تربیه کوخی تو خدا بود او کوک زده ارومه گشه کوک زده کلون خونه چیزی پارش هم میخوره او چه خیلی کلون خونه بفکرم که تو برم خاندان خونه گیریانی جانگا با دیدم با خدا خدی سلام علیکم گفتم سودای هانسی فیلم سودای چند قشید نیدم چه گفت اما بار میبره بار میاره بیزنسی می نگفتم خیلی گفتم یا کوک زده یا کوک زدگی و همون دم نگم چی بوده بخیر آخه میگم با تجای خان معلم برو خوبه همه تی سلام میگم بچه‌ها من میگم های پشتی تو چند بارو گپ میشنم ما این بیرون دمیرم در همین کوچه همه گپ میزنن تو میگه کوچه خاندان خونه‌گریان این چی گپ خدای همه چی را میخری همه چی هست خدا نه گودکی میدان داشته باشه که تو یک از یک غم بتاو که فخوی بکشی نه چی نمیرسه همین کای که همین ای بیرون میام همین خیال میگیم که هم ترام میبینه خیال میگیم که در همین محله گرسنگی لگت کردگی نکی اما هر دویم ترام میبینن میگن سبب گشنگی قشلق چیه نه من همینجا دارم میخوام که درخت هم یه درخت دارم تراتورات اوه این نه نمیام خودم خودم چت میکنم دو چت نمیام سلام علیکم علیکم سلام تو خوبه اکا تو خوبه بخشی همینجا همینجا یه ساعت ندیدی ساعت نمیگه ساعت خود ندیدی همونجا یه ساعت میدونی چه وقتی میخوای علا بالا بزرگی نمیخوای کو در پیش او لاپا میذاره کوی خیلی لاپا میذاره او میخواد تو ساعت ندیدی که ندیدم این بگم اخته که اخته توش نختم با که سگ من همتری میپشاده
مال خاگنه ساخه پاخه نیست یا که خایا که ساگه افتی زنگ زاکا مونانه با آن ساخرو میتونی کنی چه تو پادازرینه Ne, pagar öyle kursular. O mi babaydı, on kamar. Ben bırakar koktu. آه چه یازنا یازنا سوزی خوبی سوات yok Hay. Tamam. Hey. Durak istika. Bana kuşkuğul ulan. Abi jodan mi? Rus hak pagi mara nediydi. Ne? Gumgiriz be. Hoşa mı destler tigrekte? Yo. Sana dodarım avusunu kan xemisi odam joya ya bachak dedim. Ben ya musakhro tof megum am khudaga chi palton havay bu datsanar. Ol bolo da. Epti. Abivlene nameti. Abivlene خیلی خواهد زمه که دنی سالبا میچسبونه و چند سالبا میپچسبونه Abi chi abaki chi? Abivleni. Etti. Ya akıl bidaytı. چما؟ O sagima ya besao da khondan metuna. Aynı jo mi o iş aba. جان تو پروا نکن میدونی که من چقدر دلیوم یه مینو در دلی زرمه بیامولی جان تو پروا نکن من تو فکر که ایمه دیگه تمام من کلا دارم کلا من کار میفهم بگو کی چی کنه استواره بگو روی کنه من رو کمازو رسیدن کمازو سمین بگو پاک کده همون بولاش همشه سمنت کنم بعد کریشه را بزنم چون تخته همشه من روی میکنم خودت ایمینای میریم خونه دیگری ایکو خونه دیگری دا کلیت پلیتاش همشه بگی بیار دستی من بس پر کلیتو را خب من خودم میرم ایت قبول میکنم مایل خوب خب وای برای کن خیلی خود میفهمی کن او تلفن رو بزن زنگ او تلفن ما بیو او تلفن دیگری ما بیو شده؟ با کی ای زنگ بزنه در همین وقتی بیارش بیا الو اولا بای روی کدم استور روی کدم همشا برا بولوی سر سونده بست همشا روی کدم دیگه من خیلی بسیار تلت زنگ بزنه همه استور روی کدم بگیرم بولویش همون چیرا کریشه را همشا محکم کنم او خونه دیگری را همشه کلیت به کلیت میده بیارن کلیت رو همشه میده بسپره خب من خیلی چیکار کنیم زنک چیکار کنیم همه شما هستن جان میام کم ترک وقت ما خوش میکنم کم تا بزنده زنک تم یک تایی چراغ خونه ما خدتی تا در حقیقت در همه خونه ما تا چراغ خونه دان ایمایی در چراغ خونه دان کم برای خدر دارم بعد من تو همه رو بونی میکنم تو برای من هم عزیزی هم قدر داری گفتم تو چراغ خونه ما زنک تا در من عزیزی مهربانی و اون خونه نو ساخته بود دو خونه دیگه نو ساخته میدونی که چقدر که هم خونه در یک چراغی دیگه هم بگیریم چی؟ میگم ماگازین کالونا یا تمامی چیلا میویا اینجا تمامی چیلا رافائلو بونوی ماگازین یوار میکنه یوری میکنه مردم دا کالون را ایرا بی
اینا کاکا برای زودرو سودا همین جای دوخیو دا کجا اینجا اون طرف باید باشد ها اون طرف دا رفتی اون طرف دا یا دیدی تمام شامپو هست نگاه کو یا یاور نگاه ایرا کو اگر این بای شامپو سر تا بوشون کو سر پشت سر میفرمایی برو یا سر نبرو تاش نبرو زورگا ой ядахтар Здравствуйте, девушка. Салам алейкум, духтай хушру. Ва алейкум. Чой духё ҷуда бошан? Ина? Ина духё диди, ка када чаш проблема. Чашмо дар болои духи то мехлеба би. Ина духи куди мардуна? Шина мод ме мардуна не апа ҷон. Яхши шуд чӣ? Занакҳои дар кораи муда. برای янгашка мебарем зодруз падарка мебахшед ин асалам кун янгашка мебарем падарка барои ки зодруз зодруз шуда чӣ хел духи ин миназар кун номои духитон чия мебахшем ноша гуфта метонед шумо дольче габбана шанел версачи не диор не том форд не ишам намешава айна чия гуфтем антонио бандерас чи антонио бандерас вай занакай این زنکیه؟ هستم تریام نوی مردکی ها؟ مردونه بخشش کارتا شرمانده شده به بوارگه ایش ایش خیلی گفته؟ نتالا هریره اوه بچه کدومش شما میگیرین؟ آخه این ایش خیله؟ این دیور ایش چه گفته؟ ایش دولچه گبانه نه نمیشه ایش ایش خیلی گفته؟ ایش شانل نه ایش هم نمیشه ایش چی گفته؟ توم فورد نه ایش هم نمیشه مودا شما چی خیلی دوخی در کرای چی خیلی دوخی؟ ها مودا اپا جون مودا یک دوخی خار بته که بوی حیوان بکنه Aldarash Show خیلی طریقه پا خبرو دیگه چه خبر خیلی در کدام خشلو پا کلان شدی؟ هیچ نه خونه خلام ده بودم نه مقصد که گفتی سال کودکی ما دکا و پشتک داشته که گفتیم اکا یه ساشید چه آمدن تا؟ نه ساشید من هفته دیگه نشتی میگیریم میگم مگزین تلفن دارم من تلفن ما یک بسنجام نوشنی؟ نه کار یکم نوشنی که ارزان باشم بگیرم تا بیو سلام علیکم اکا خوب هستی اکا جون خیلی کارکو خوب همه طرف باشه کارکو خوب اکا اکا جون همین یک تر نوشنی که جنسکوی زور ارزان شم که اکا زور شم؟ آه جنسکوی باشا که زرده که سرخه که نشم کنی ها 38 нормальня. О, меша. Хуна баслура. Меша. Незаман что я نمیاد. آنا جون با یک مسئله دیگه چانس من. آنا اکجان یک مسئله دیگه هم تلفنی منو بیار بین. میفهمی؟ آنا تلفن سوز کاکا. بایرو ہے بایرو. آنا جون نوشته باید میشه. بعد چه نوشته؟ نوشته؟ تو کشته اونو؟ یه کشته اونو موندی ها جناب کو تلفن ها تلفن سوز کنه بسن مشکل سوز نبیرم اینجا ها تلفن کو چی گفت شدکا اکا تلفن تی یگون درد نداره چی خیلی یگون درد نداره اکا خیلی با کامپیوتر سنجیدشه و دروش هم پایده یگون درد نداره اکا تلفن ما بایرونا هم چندی روستا نمیبارم نمیفهمن اکا اون تا دروغ نه مردا گفتی یگون درد نداره یگون درد نداره هم بایرون نیست او چیکار بایرون نیست که این شوت میخورم Aldarash Show سلام علیکم شما نه نه شما چی باید تا اینجا شکر دستید چی گفت این همون یه دفعه اومده بودن کو ها فهمیدم نوز کشی
بس کرده بس کرده بس کرده ایگ جون یا بو راشید یا توبه توبه این دورو گفتن میخره بس میکنه یا ایش دورو میخره اوسی میره ناس میزنه ایش دورو میخره ایش ناس میزنه یا بو راشید بزه چی کیلای داشتم فروخ ناس خرید نه که با جگرش در مشته جگر امی آدمی که ناس میکشه بعد خصوصا همه چیز ضرر میکنه دیدی؟ ناس میگن چی؟ ما درون دار شده است چیکار کنه نکن؟ یکون دورو نیسته ای دکتر همیده اون دورو هست هست اینا ایلاجش هست حتما ساز میشه یک دورو داره هم دورو را بخره ساز میشه دورو یک کم داره قیمت چند سونه؟ 500 سومون ای هیچ کم ندارم سوز شوه لیکن 1000 سوم که بالایی میتیم ما میتیم؟ با کی ما میتیم اگر نه برای چی؟ 1000 سومون برای صدقه جانش چوکا دیو چی پرابلم داره خوش قواق دخترگی مثلا جانتون خطیه نمونه ما نمونه را بس کردم میدونی کو چند باری که گفتم وای کلونیشه وای دیمگینشه گفتم همون شوهر دیگه گپ نمیفهمه چیش کنم خیلی میشه جنگش کنه وای نمیفهمه وای گفتم یک سلمون سلیمون یک چیمونه های وایم خطکش خورکش همین هم نامشید وای گپ نمیزنم چی گپ نفهمیدم چی مسئله گپ زدید اما مسئله جانو داخی ها هم گران خلاص یک نمونه اخی همین تمام یا نمونه خب نمای ساز دارانه کلونیش خورکش مدکش خفکش خیلی ایشا چی میمونه اینه ایشا خیلی اگر یکم نوی موفیق که بیاید من میمونم اخی یکم بایش نیست نوی موفیق گفتن نکن ده ترجمان بی این خفکش اکم میوبن خیلی بیا هیچی دم نه اینه خفکش خورکش اینه با فکری من اینه یک ماشین بچه مانو چی گفته فریاد کردن ما نمیدونم یک ماشین اینه که من هم فکر در خلاصه آمدم که این بچه مانو عربه نمکنه برای چی عربه؟ برای که این خفکش و خورکش هم در آینده عربه بکشه اینه وقتی که آدمیزاد تابش که خیرشی حتما یکون پرابلم خطیر اورای آخی زیرس اکو پرابلم شخصی یعنی که شما بچه های چنای ما ایمو مایده زن دارن ما پیچی یا زن نمیتیم پدرمون ما زیخ شدی خیمت پدر حتی دارم دیلی افتاندن خوره خف دادن اکا دیل میام خلمکین که میخوره کوشش که آمده خود زیخ نشد همش میل آخی همین سازی رو میبرم در همون دورین کلوچی اتاق میمونم گوی من آخی میبیند دیگه بچم زنگیر شدم میخواد به حالی ما آخی سازی رو برون در دورین کلوچی پدر ماندو آقای بابادی با یک کاری دیگه شید آخی بازی نمیشی چی مینوزی مادرم شیدی کن مادر جان کرد چی گفت؟ نه در درون کلوچی پدرم یک سازی نمی خدار موندو آخر بایش یا میخونده سازی رو موندو او کلوچی بابین بوده خواهی باید چی؟ بابین؟ خیالی بابین که در دورین کلوچ پدرم سازی رو مونده Ottimo da uscire diretto per il suo diploma, dai vai in سلام علیکم خدا بنده پشمت میگیری؟ پشمت میگیری؟ ممکن مرحبا بیم خوش آمدم بیم این برنامه ما برنامه است که ما روی شد گپ بزنیم گپ برای تکنیکا برای
این فوتبالیست یگان تکنیکا نداره لیکن با همین آموز بازی میکنن تکنیکا نول چه تکنیکا نداره تکنیکا با همین آموزش میکنه شما خطا کردید تکنیکا نداره تکنیکا من نفهمیدم شما خطا کردید معروف گفتم تو تکنیکا نداری نمیتونه بازی کنه پول میبره نمیتونه بازی کنه تو با این سوس میده این با جای تو میده تو دیگه این دست میده تکنیکا نول کدام تکنیکا نداره با کارش میکنه من تکنیکا ندارم نداری تو همین گفت جواب گفتم میتونی که من تکنیکا ندارم تکنیکا من تکنیکا ندارم خواهر اینجا بیا نه این تکنیکا نیست چیه میگو تو خطا کرده من کامرا چیم من فوتبالیست نیستم بچه ها آبی شور هسته آبی شور برادر آبی شور اندگان بینن استانسه براکا آبی شور بریم یا اگر امید بری آبی شور بینن هم جو میره یک نفر دیگر بیاد کن نمیری مصطفی اندگان آبی شور اندگان بیا بچه ها برادر السلام علیکم شانسına bırakın. Aka dün aferin. Ya şarjı kıbrı. Evet, dün afer. Ne biniyorsun? Hadi oynamam. Dün aferin hadi oynamam. Ya dahsım akıyor. Lama. Bir önemli moşin var da şimdi dahsım. O hadi akam sağda kadesin. Dahsım. Barada. O klinti var. Akam o dün aferin. Akam hadi oynamam. Dahsım durmaya. Akam yat hadi ağzını yat. Dahsım. Akam moşin var da bir şey mi? Barada. Yok. Burada dahsında bırak. Ne bari dahsında? Raftem zaman raftem icra. Bir şey. تو کلینتی ما رو میگیری؟ مصطفی بیشتر بیشتر برادر این کلینت همه بودو بیشتر تزنه بیشتر برادر گوش کن را خیلی مهمون میرم oyna تو گوش کن را تانسında میبرم خیلی بیا بزنه گوش کن بیشی ما تو را بس بیشی این کارا نکردی فهمیدی؟ ما زندگی داریم فهمیدی؟ آورام بس اکام بس اکام بسو میبری چی تمام من مصطفی تو چیکار میکنی برات مصطفی اینجا بیا مصطفی اینجا بیا چی میگی همین شما اینا مسئوله خدا یکم فایروز کردم فرو یانگا فرو تو قیمت ببری یا وشورا فرو روش مانگا پدرم فرو روش بیا فرجا فرارش من بسوم بردم تا بسوم ببری بسوم مصطفی جان گوش کن مرا بابا ماشین من بشی تو او بشورا میبرم بود 10 سومون دیگه میتونم 10 سومون این رفتم زنم رفتم تو 10 سومون همین رفتم یقا میگم گوشمو باور نمیکنه هیچ بوده که ما باور نمیکنه باوری تو نمیویا میدونی چیکار دختری خالبوها رو میدونی خالبوها قشتاخی هم قشتاخی که خالبوها یا ماری کم بار بود این دخترش اومده اینجا استودنت کشیده این خا گودک بود که سالی که ما میگشت دقیقاً خا گودک بود که تپکچین نمیگشت آنمون تپکچین که دختر قادراس خوشرویش که داری شهر که اومده در دکترخانه کار میکنم نه دکترخانه دا میخونم آخه نمی چی کار میکنم خودم را میسسترا میشه اویندش میسسترای انا خیلی دا میخونم اما را دید که نشنوخ من گفتم میون دوست مرادم بچه بای مراد نمی اکم دل مراد نمی کم رجا مراد نمی بچه همه که خال مراد بعد گفتی کوچکارم میشناسی من همین قمه گفت حسیب کوچکار حسیب محمد میشناسم مورا کو آنم خیلی نوزش در اسمون هر روز اینم تا میگذارم هر بار حالا جو مثل و میدونی چه ماشینا رو لکسوس دارم همین 105 بگم بشه شاو بشه همین شاشا ماشین خیلی میرم ای بزرگتر نام میخرم میرم تو دست کوچ میگذارم پرستان که دختری خالبوها ما رو نمیشناسه کوچ میگذارم گوش موجی لکسوس دارم
میبینی که تلخت میکفه ما نمیشناسم اون نگاه کده کاری نمیشده بیستیم که پولار بیستیم نمیشده بیستیم کدوم دا آیس می یا کایس انا ماشین انا بفکر من نماه انا ماشین هو خوش انا ما انا ببین انا که نگاه کنی میشناسم تو نگاه کنی سلام آی هم دیگه سلام نمیستادی من این بچه ها این همسی بون بود که در دست کوچکر آی ما یا کوچکر شناختی کوچکران من این محمد همسی مونایکو سازی تنجی دیگه بخدا که هر بگاهی میبینم این بچه ها را گفتم که همون همسی مون گفتم همینجا هر بگاهی میگذره گفتم این قاش این میدونی چی کارشی دیگه این در بیمارخونه میخونه نه در کالج طبی میخونه آینده دکتر میشه این همسیفا شما خبر ندارید؟ ما در بیمارخانه کار میکنم کاش که ما بیمار شمو مرا با اون دستکای نازنین مساج کنی و جراحی کنی و کار کنی و مرا طبابت کنی اینی خیلی با همسیفا در آدم کار میکنم خب بچه عزیز رحمت بشما که بسیار دستور فعال با آخیر رسانده بهترینه نگی پدراتان هم بسیار بون کردم چی وظیفه و چی کارا خطی دیده برای اون میگم که شما کلی پدراتان گفت زنی چی کارا بود؟ پدر ما معلم نالوگ دکن بهترین بچه تو بودیم بهترین بچه نالوگ بسیار خوب خب اولوگ بگو نبستم شما پدرتون چی کارا بود؟ آتا همین قواق نمیدونیست شما نه میدونیستم بسیار خیلی میشه عزیز من خیلی حالات میشه انا مستجون پدری من دایش نیست بسیار خوب بسیار خوب این رحمت اتا سلام بود سلام باشه من میگم که همه شما یکم درس در قفا نمیمونه بهترین بچه شما بودید شما میدونی چی؟ پدرتون چی کار بود شما؟ پدر من استاد ارتل کنه شما رسمی کسبتون که برای گریفتگی بودید میتونی نه رسمی تایم برای بهترین از آن خواه درست؟ خوابی؟ نه معلوم جا خواه نیست کنی گازم پدری تو چی کاره؟ پدر من به مردی فقیر مردی سخاوتمند در قشلاق خدمتی هم داره میکنم معلوم بسیار معلوم ای خوندن رو معلوم که بسیار مردی فقیر پدرتون پدرم گفتگوی اولی اگه روز خدمت معلم تا میکنم بسیار خوب بسیار خوب الان میدونم بسیار خدمت میکنم میکنم مایل شو پدر شما چی کنه؟ پدر من معلم جان بله پدر من قاوکنه چی؟ بازیگاه خونه هم خیلی انداختی خونی زمینی کدو فاسون کریش زدم درش شکاتور پکاتور هم باشه خونونو قویداش خدم خیلی ماشین خدو دیدی تبریک رحمان ماشین هم گرفتیم خیلی کمی آدم چیه کار میکنی میناد میکنی خونه میگیری ماشین میگیری همین یک زنی سوز گفتیست اما با تو این تریتوری ده خودت بسیار میگردی این تریتوری همش تریتوری هم میدونی که همون کودکی همین با قچه ما اگه بود تنبال چند ساله راسیه داریم یکم دختر تو خوب کن ما همون رو بگیرم دختر خیلی نمیجا تو دختر بین دختر خشکه همه محقول و چید ما در های بگو تمام خیلی رو ما هم یک دخترم میبینیم هم پستن همین میگه خطی میگذره بفکرم همین دومون شما باشه آیا که پشنگی دوم باشه همین تا میگذره فقط میگذره همون رو گفتم نه تی چش کردم همون رو بفهمم گفتم چی خیلی دختر باشه همون رو اینه بگه هم نازک بده نام شو بگی گوشه بکش اینا اینه دیدی؟ انمی انا مش خدختها بياك مش كده انا كان يقوم دي ضحك عشان تنوش هم خشوات فهمتي
هیچی گپ ندارد ولی آینده کلان میشه ای بچه دیگه پگوش کن همین فعل و رفتارش مرا بگو تو تمام هم فعل و رفتارش ای آدم او خواهر ایمای خواهر ایمای خواهری تای؟ او من میدانم که او خواهری تای لیکن گفتنیم که دختری کیه تو چی خیلی آدمی؟ دخترم این خیلی دروغگو نمیشه میفهمی؟ یکم باره که دختر من فریب کردی سا بچه تو گفتی که ساعتی چند نه ساعت چند شده گه این کار نکن دروغوی نکن ازدیوازه میکنی آدم را ساعت نکن یا تلفون من دخونم میده نداری تو من ندارم ایمت تلفون زرش پالی مرد نه یا زیلو آکر دختری دروغو نشه اصلا دختر باید دروغ نگم بله من ترا گفتم دروغی نکن بچه آقا چی میگو سلام علیکم سلام علیکم سلام سلام علیکم این صادر آقا سلام علیکم علیکم سلام آقا برادر سوال فروشی نه برادر سوال فروشی نیست چی باغ مادم نفرم باغ کو میام دلم روی میشه مادم تیرما آدم زنده به چیه اینو نگاه کرده که با تیرما این زمستان ولی با نصیب میگن که بزرگ هم بهار میاد با بهار از خام دون جوان آیا بی تیرا نکنی چوجاچه تینجونه که برو گاب دگلتوندن کی نیده آخی این با تنبوله که میش نیای با فکرم نه اصلا نبارو اصلا باید بی معلومه که خودش فایرو دورامونا ولی باز شبیه هم از کاج نیگیدی گاب زدن خیلی نکتی و خیلی نه سوزاگوش کو میفورد همیرا توتی اوه چه خیلی میفورم جایا اگر نیگوش کو دیدی داده اشتیا اوه سیگاره تا تمدی این دختر شهری هم خیلی نازه بنا که وقتی میری سیگاره چون گیرون میکنی چی میگن امورا ابسولوت میگن خواجت میگن خواجوار هم خالی میکنی میری همین گیرون میکنی مثلا سیگار کن ندارم مخ نه پاپیرا رفتی انم خیلی انم خیلی نگاه کن انم خیلی گیرون کن انم خیلی تماشا کن حلاوت بر تماشا کن وانا رو صاحب شما نه
نگید ای برادر آهم پلیت من در کنه او جبرا او چیرت خطبه دیگه سازی تو کارو خوبه ساز اما تا چی کارو گشتیسی؟ کم نستانی و نیست بودی چی با؟ خانه هده کار بودم کارو بود نشده بودی همه کار دا بیا ماسک نمی گپای بزه با همی یار ده اوزی خوب کنه یا درد دل کنه یا دلتون چی میخواد چی میکنه نگم راست همین که پیتر راست فقط نگم این کارمان بود نشدی کارمان موند منم خیلی قرضدار میگی کنم قرضدار رفتم میگی گوش کنین بچه ها میدونین من چی آرزو دارم کنی آرزو هم چیزی خوبه بگو پرنسس هم آرزو کیسته میخوام پولدار شوم کو همین زواد مرسدس های خدمت کنم پولدار شوم من آخر کنم آرزو من ای ما بود جگری باده خیلی جگر کفو نکرد آفرین ما آرزو دارم که همین فیلمدار شدم همین کینو استودیوی بالیوود بگیرم که همین کینوهای تاجیکی در همین سطح بین‌الملل برامون شو برای توردا برام که همین سناریویی که نوشتندگیم تمام همین را سیوم کنم در بالیوود همین که همین دیوانه همین هم آرزو چی؟ تو چی میفهمی ای حال آرزو را گوش کو گوشت میغلطه دلاد نه پشتی کلاد هم میچسبه دلاد نه کنی گناه که خلدار شانکو همین میرم حال همین کلوبی بارسلونا را میخرم میارم در همین تاجیکستان فوتبالیستای زور میارم رونالدو مسی چسی پسی همش گرفتم میارم پپسی دسمولو شوکا چی خبر بگو الان آرزو پرزو نداری تو هر تا شما آرزو کردین کو ما همین چیزایی که شما گفتین من نمیفروشم بچه های گوش کن همی از سوالان در هر همی کدام تکنیکا سخت میروم کدام تکنیکا؟ نه اکا لکس داد میمونی مکتیک اونا شوار سمالت بره نه کدام تکنیکا میروم اس کلاس اس کلاس نه رنج روور نه اس کلاس وا کم داد میمونی ادیرم برومر ندونست نیفتی تام نه اکا همه چیزی را که دوست می‌داری کو ماشین ایخت مثال اولون همون را تعریف میکنیم برام گاز الان خیال چی گاز نه رنج برام لکسوس ها کو لکسوس نه دیدم میمونی گوش کن سکور نکاکا باز یکم مدام میگذارم اینه مالی مالی رفتیم چشمالی الکل داشته مالی سلامت چه الکل داشته مالی الکل را معلوم دیجی دیگه سوال داره همین معلوم جو یک سوال همین سر ما گران کرد ما همین هر سه ما بحث کنیم اونش میگه این سوز میره اینش میگه این سخت میره همین کدام تکنیکا سخت میره این میگه لکسوس این باشه میگه اسکراس معلوم جو لکسوس را میگه لکسوس بچه شما آرام اونا شما جنجال نکنید ماشین من دام بزنی سر من وایرو میشه ماشین خودش رو تعریف میکنه شما عصبی نشید سربرانی نکنید بازی من شما رو از روی کتاب گپ میزنم معلم جو با خوندگی سواد داره یا بهتر هزار احمد ما پیش خودمون یعنی کتاب دیگه گپ میزنیم خب چی ماشین گفتن لکسوس رنج روور اس کلاس اس کلاس یکم چی آرامونا بچه جانو ایان نمیدونم که ایو صخره‌بیشون قدر ساز نه از همه تیزتر بهتر ترالی بوز میرفتن چی؟ ترالی بوز چی رسم میرم؟ آی نمیخواه اوی ترالی بوز یا تنی پروردگار ترالی بوز گذار زخ بره آخی معلم جو عجب گپ میزنه دو درو نه معلم آخی من های شما دا حیرانم شما داشت که چیزی را گپ زدم باور نمیکنه آخی خیلی معلم جو اینجا دا کتاب دا نویستگیه کی هموش آخی ترالی بوز اگر از سیما هوی کنه زدت عدیل پذیر میروه وقتی تیرمو هم اومد وقتی خزان رزی
ана коригаро бохин мешава ака и баргора руфтаву рубичин кадан накори тирамои хазонрез меган ака ага вақти хазонрез кишид баъд ака ҳама баргу чаргора меган инҷа боғ парк салом ака пеш гап кардам даромади ака и гудакода баъд тозагӣ дар кора тозагӣ гарави саломатист лабай чӣ хизмат раис як чиз мумкинам пурс чӣ дар има ҳама илко нашидан чӣ олико оли нашидан олико ҳами олико кишид ман худам файротон мекунам як такта олико наметон буда қафои кору ча бале ман корам хат олик суроғ мекунам ист ин коргаро так ман нафаҳмидам ин чӣ гуфт масъалаи ойлик намега рост гапа бугум на 4 мошин ойликшон надодам меоян корҳоро мекунанд мераванд 4 мошин ойлик канам дар мухина та мошини нав гирифтам ман уно прадои баланда нав гирифтам ойликшон надодам ҳеч ки оли чӣ нагуфтад инаки якум борае ки пурсидан ки ойлик нашида гуфташтам 4 мошин ойлик надодам ҳамин як бало када як 2 моҳа ки дигар оликор натавонам хонаам дара соз кунам ҳа таваккалаш ба худо бо беҳтарин худо чӣ кор кардӣ хитам раиси амри меворем ман ростигап ҳамҷа катар кор дошту мошин тадидам ҳамин гуфтум як даромада бародара хабар беҳтарин ростигап ман корам доилик наметем ранги ма ма ягон каси хай жалват намекунам ки ягон проблема нест ягон майда ай 8 то 5 бегам як кор мекунам меравам хапдам офарин қандзан мамам хеле кардагим оликшон надодам ҳеч чӣ нагуфтану ана коригаро имам ҳами хеле аюнекам я идеяи дига дар калам зад чӣ идея бугу кадом чӣ идея чӣ идея ҳами ки чӣ хеле ки коригарора ҳами дар ин дари парк даромадан наку пулакӣ кунем такҷо сази бачам куҷо рафтӣ чам як боғ боғ чӣ гап охи бачам он корора кадӣ ма корора кардум хурмо чи бурдум хай созай ҳамрат ку чӣ ҳамра ма ним соат пеш моро дидум чи буд ҳамра як духтара чи як духтара хати дидум то ошна ман дидум то надам инҷа шикади хаб دیدی؟ بچه جان بخب نه گوش کن اینم بخبو مبادا اوچر نفهمه که مرا قورا ما میکنم دخونه راه نمیکنم این دستم نمیشم اون روز اوچه ما دامی با قطعه مردک دیدم ساعت سومان دو چی؟ من ویزوف میکنم همه وقت من تیارم فرق نداره تشریف خلیلوف یکم ویزوفم دیوم ویزوف قدم قربان سیم ویزوف شاگرد بروسلی کشا بروسلی بگیره کو بیاده تیارم من همه وقت ویزوف تا قبول کنم حبیب حیاتت سوختگه ها؟
نکده یا چه فریاد کده ایستایی؟ Aldarash Show. Stop! Salam alaikum. چو کردی؟ اون لبس هم بشه دختر نشی. چی با؟ دیگه نشیده بچه سختی بازا بری. مطرح تو شروع کنه. Stop! زیر نشه ماشین دیدی؟ ای عروسی ده بومان. امین. او. مسئلهش در کار نبود مسئله شریش کنم. کلوکش در کار نبود دلیش کنم. اول چهار میاد گره نیستون بور بکنی. اما اگر نیست میام برای فایلات کن. فهمیدم؟ بهتر نمیشه. اونا تکه نگی برای فایلات کن. همه اصول جواز میاد. شوقی! من ایدارم راست لیبا فهمیدم؟ ایدارم بیا همون دختره که زده بود اموی دیگه چیه؟ دیگه چیه؟ ایدار راست می سلام علیکم چه دختره که شروع سازی خوبی؟ چو کدی هم ماشین مرا یا هفته شد دوانده سی روز بگای نه یکم آیده ها 100% جگه اینم مردم اینم مسئله شهریش کردم کلوتکر شهریش کردم 100% جگه اوه استاد چیگه پاشوگی شف اینا هم دختره گفتم کو مسئله و کلوتکی و چیزا شهریش کردم کو همش 100% جگه بهترین شاگردی بهترین دارم تمام چیزی که ماشین لازم بود همش علیش کرده یگان کامودی ماشین داره نتوت میگه نپر دیگه 50 سال دیگه تو میگردین ای سگوشکا اولی اپیرات سما تمام نشیده ما مردکم همه ای کارو را میفهمم استاد ما استادیت نیست رو تا سیاه کردی استاد دکتر هر کده یامرد بیا باز کش بمون اول بچی نه سازی نگم یقام صاحب درکی ما هست همینجا صاحب درکت؟ صاحب درکت هست بازی روز دیگه آیلتون بود زنو رفت دخترچتون همینجا همین زنم نفهمم همون خوبه اما دخترچه ما فراد که جغ بزنم برا حاضر بمون حاضر بمون سلامتی چه داری؟ سازم من دخترچتون آوردم از اون همه دختر همین دخترم در یک وصیت دارم اگر اجازت باشه شما یک برو بیرون میرفته همین دختر میام وصیت کنم بچه نیدی شیره دخترچه شیره حالتون خوب است پدر جان؟ خوبم دختر جان میدان کی وصیت دارم دختر جان وصیت و خوشرو گوش و به نهایت آنچه دوست میدارم دخترم به نهایت دوستش میدارم نمیخوام یا چند جدا شم و نیکم چکا کنم نصیب و تقدیر زندگی همی بده اکم دیگه آدم نمیشم انا وصیتم همی های دختر جان که کسی که در بیرون پرسی اوتت چی مرد بگو اوی کسالای بیزب شیده مرد او برای چی پدر جان؟ همین تا بگو که اوتم کسالی ویت سپید شیده مرد بگو فهمیدی؟ برای چی خیلی میگی دادا جان؟ برای چی خیلی میگم؟ برای که بعد از سری ما او چطور هیچ که بزنی نگیره
این خرید که شاو خواتونه بر ها این بلولا فول کشیدی زنم میری؟ جا میری وقتی خوشی میری؟ راگا این شاو شبی موایه انور جان بچه‌ها کو خیلی جا بیو خیلی رشید من قطعی صحبت نکردم حاضر پدر جان حاضر پدر خیلی السلام علیکم چی حال داری زندگی چه هزار باشی رحمت بزن خان بزن رحمت که زن چیزی زور بده شما منو نگفتین رحمت نگفتین یگان نویگری یگان چی هست نویگری هزار بار شیگر هست چند خیلی نشید این نویرا از شیگری خدا نه پنج ماشید توی تا چند مشو توی مونا نه دو ماشید توی السلام علیکم استاد جان السلام علیکم این کس همکورسم او یک گفتم یا دیهر تماشا کنیم یا تماشا در آورده بسیار خوب ما گفتم که بخوانم میخوانم استاد میخوانم او خواندن در کارای او میخوانم تو همین تماشا کردن بخوان همین که بخوان که یک از همین شاگرد اول کم نه استاد همین چیز درسای شما مختلف درسای شما نه اینستیتوتم همون شما رو پیشروی ها؟ او پیشروی هست بهترین نکی میدونی چی؟ همین یک سوال آخه استاد 10 سالی داره سوالم دادی با چی سوالم خیلی؟ آخه همین دانشجو هم شدی یکی به سوادت معلوم شد چی به سواد؟ آزی من سواد نکی ترم بسنج میسو اینا در یک دستم پله در یک دستی دیگم عقل شما کدوم میره میگیرید؟ من پله میگیرم معلم جان پله انا تو به عقل بودم همین به عقل من بجای تو میشدم عقلم میگرفتم او معلم جان هر کس چیزی در کاریش هم میگیره او باید بفهم دیگه کی معلم جان همین زمان ده پلکی باشه کو عقل خودش دویده میآید علیکم سلام هم اساس تنج؟ چو کدی؟ مردک جان آخه چی بگم گبزه زنک مانده همونه که گبزه مثالی درست کار ختم کیا جانا رفته استراحت استراحت هم میگم که همین خود چیز گفتنی درست اونه که این کودکو رو چخیل میکنیم 4 کودک چخیل میکنیم دو تا سخانه اوچه ما میبریم خب دو تا دیگه سخانه اوچه تو میبریم ایت زنک پخته ایده این گوه رو چخیل میکنیم با همسویه دمیتیم ای ساکتی مرغ چرخت بای این همسویه دمیتیم بی زنک دو کودک خانه اوچه تو دو کودک خانه اوچه ما ای گوه مونه او هم سوی نگاه میکنم
این مرغ و سگ و پگه این همسه نگاه میکنن خونه خالی میشه نمیشه همیشه استراحت کنه امروز چه دیروز بچه های عزیز موضوع امروزه ما امروز میدونین چی؟ بچه ها میدونین چی؟ بچه های عزیز در ما عموما بیناهای آشیانهای بلند گفته اینجا ساختمان ها اینجا با کارا بیسو بوده اینجا آنا مردم میگه بیکاری آنا برین اونا کارا نگاه کن ساختمان های خیلی پیشروی های نموده این اینجا مغازه های نو مغازین اینجا با کپوس بخوریم کپوس اوف فئول بگذید خونده سم آیله خوشساده با ما ای مرده روزی درست گازید میخونی چه خیلی کم میزنی تو؟ میمونی؟ امین گازید ما نخونی 10 سالش زندگی داریم تو فقط گازید میخونی مهر و محبت تر ما ندیدم ای زنک مهر و محبت داریم اینه که کم گازید هم خوندن در کاره کن کاش که ما گازید میشیدیم و در دست گرفته میخوندی ای زنک من خدا میگم که تو کلندر میشدی هر سال آلیشت کردن میگرفتم بیا زنگ یه قند بزن بیا حالی همجا دمان میوار آواز سیگارت کشیست مردک این اخواه چی بگم آخه یک ماهی در روزی دیگه در کدام دولتی خارجه بدی؟ با گفتم که همه استراحت های کدگی مولی پتکای بینی میبرویم میرسم خود سر میشه وقت سر میشه که جاتا بدی یا همه بدی او خیز زنه او همه چی را شکل خدا بود کده او ای چی کمی تو این اسپیچکای گردن تبی دستمانای دست تبی تمام این نمون خانه و در کدم تا اینا پیش خدمت ها خدمت کده استیا و اینا اخرانو در پیش در دیگو دارن تمام این نمود ماشین سه نمود ماشین علیش کدی او ای چی کمی که بای خمرم خود میکنی کمی تو زنه ماده این سپیچگاه در کار نیست نه اخرانت نه پیش خدمتت نه شفتیارت نه ماشین نه خانه دبدبناکت ماده مهر محبتی تو در کاره اوخ با چه خیلی مهر محبت اوخ مهر محبت ما دارم در تو اوخی این مهر محبت آدم با گفتن نمیفهمونه باید باید حس کنی چی خیلی حس کنم در یگان جای تو من همین دوست داری و مهر محبت در یگان جای تو نمیبینم من در همین زندگی یگان وقتی نشید که تو درباری ما باشی فقط این دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی او دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی تمام همین خانه کلان میدانم من میدانم همون دو سه اخرانه تمام خیلی نفهمیدی زنه اوخی عشق محبت که من در تو دارم کو چخیل بگم با زبان توجیکی کتا بگم کو مهر محبتی ما عشق و عاشقی ما مهر محبتی ما ایموی سری آتایی تدا بسیار چی؟
Otay ma sarış kalay ku. الو جوشی آنوا این رسید موقع یم اینو توقت که یا ساعت ماترا نگاه دارم این هم استاد داشته کی هر شو تمام اینا ما اومدم مایل کس چی روزی مایلشه سه باشید میرم من شیطانی میگم که گل میارم اینا با ما گل نیاوردم بوچکو کنیم ما اخیرا چی بگم ای بیام میگم که بیا صورت میگیریم تمام انا صورت السلام عليكم صوتي برا خوب ششتي ممكن اشتا يا تلدا ها شفتي میگم که هر فقط که می اومدم گل بعد میکردم ها اگه بخشش که گل راستگاه باید برآمده یا صورت امید سه بچه‌ها میگیریم چی کنه سه بچه‌ها چی میگن سلام علیکم سلام علیکم فرید سلام علیکم اکا چی کنی سازی خوبه اکا صورت میگیری برادر ما همین راستگاه این فقط توی داریم این اویله هم شما انا این مورد صورت بگیر کلون کن هپا چیکار میکنم چند سال میشه صورت؟ برادر قدرم برای شما 20 تومن 20 تومن؟ 10 تومن نمیشه برادر 10 تومن ها ما به نزدیکی توی داریم برادر سلامت باشید خوش آمدید آنور جان اخی قشلاق رفتی؟ قشلاق رفتم پدر و مادر دیدم همه صد پاییز توی شهر دا میکنی پدر و مادر رو گفتی که توی خبر نکردم؟ چی با؟ عجایب گاب میزنی تو و همون پدریم و وقتی که زن گرفت تویش دا من خبر کرده بود حاضر سلام علیکم بچه خوشرو السلام علیکم بچه که خوشرو در قدر بمورم خدا صد سالت کنه بچه خوشرو بچه که خوشرو در قدر بمورم در قدر صدقشم بچه که خوشرو این قرق نانی قاقم بته نانی قاق؟ نانی قاقم بته این قرق من تدا میرم اینون وای نانی گر میارم تا عروسی من میشی؟ وای خدا خیلی مرا خونه بوده سر زنه بفرم خانته خونه بوده سر من خونه برای خوره عجیب کار میزنی خونه نمیبارم سنه کار چی بگم خوش برم آتگارد منومه عاشقی دارد منومه دلفی دارد منومه سید شکار
زمان دیویزی داریم ها؟ تلویزیون داریم ها؟ خی دیسک قلم قربان ما این قرار قسم میکنی بفره میشه خامری السلام علیکم. نغزه شما دختر خلا همه طرفت اینج؟ خیلی نه شش موضوع چی در تلفن گام میزنیم خیلی که نوای پیش دیدیم گفتم خمخش رو شناس کنم اکر در تلفن من خمخش شناس نمیکردم تدا ما برام خیلی گفتم خمخش شناس کنم تدا من اگه خمخش شناس کنم من نموم جخای رستیگم خیلی همین شناس که گفتم خشور شناس کنم که من 5-6 ماشین دارم ولی با 5-6 ماشین دیگه زکاس کردگیم او انا نه دو تا سوپرمارکت شده استعمالی مینی مارکت تولی اوستو کار کردستیان خیلی خونه در همش قانون قویدش قطعی انا ایش خیلی پیگم زندگی روی میلیونه جان مختا نغز میشناسم ایش خیلی هر سر هم دو گاوکی که داری کو چراندنی میبری من میبینم خیش زنک پناه به خدا من رفتم اگه حالی میرم کار میشه نمیشه و رسی هم میگن اورا بچه چرا نگاه فهمیدی بچه چرا نگید حتما چیزشی من تزموز ها من پلمه رو روی میکنم گب گبی بچه پناه به خدا چیده؟ نشیده الان نمیگه اکا تلکو حالی می الو لبای سازی انوار جان زنک شما ساز تیج خونه خوب کارو چخیر قزی قیشه گازه زنک بچه شید یا دختر گازن دختر دار شدیم چی؟ دختر؟ گوش که مرا من دستروش نزنگ نزد دیگه من تیمه نمیشناسم من کار دایمه چی؟ الو سازی انوار جان و علیکم سلام یه خبری خوشی دارم با چی خبری خوش بده؟ همین قدر وقت یکم خبری خوشم ندادی بچه دار شده آنه دیگه گم انا چوجا چا بورکان نکن السلام علیکم دخترم السلام علیکم اینا ماشینی بپل کجای در کاری تا جای در کاری را میبرم میبری؟ تو جای در کاری را چند سو میبری؟ بپل گفتم بپل انیق بپل میبری؟ بپل میبره یک بوسه کی را کشته یک بوسه تا جای در کاری تا میبرم انیق بپل تو جای در کاری را بشی مرا دست اینا بشی اوچه اینجا بیو اوچه نیم بجای بچه تون تا جای در کاری را میبره در آخر یک بوسش میکنی بجای بچه تون در آخر یک بوسه میکنیشن آدمو یکی نمیدونن دسته رون میشینه ماشینه کنه نمیتونن این همه تو را گفتم موزیکه را بلند میکنیم این همه زد ما چی میشه
акаҷон ассалому алайкум бахшиш акаҷон бахшиш چیکار کردی من کار دیر کردی تو بوشی اومدن акаҷон با دیستانس گیری چیکار акаҷон دیستانس گیر اخی ما هم دیستانس آیودم برو آمده اکا گوش کن من همین ماشین شما رو سوز میکنم نه شما گپ زنین که دیستانس در کجا میفروشم در سلطانی کبیر بچه‌های عزیز چارکی ششماکی ما وقتی رسید میدونم الان یک طبقه شما را باید با سوالای خوب دید شما جواب دید درست؟ الان که بابا که اذیت دید گفتم که سردفتر ادبیات معاصر کیست؟ سردفتر ادبیات کلاسیکی سردفتر ادبیات کلاسیک تاجیک ابو عبدالله رودکی سردفتر ادبیات معاصر تاجیک صدرالدین عینی قندو تازه شیره قندو تازه خوب نباید خداد جان اخی بگو با پیش اومده تو دوکر نکرده نگرده خانی خیلی جو یا جو منه خیلی تفریق کردم نگرده میفهمی تو گفتم که در تاجیکستان چند میلیون اهالی آدم زندگی میکنن گفتم در تاجیکستان چند میلیون؟ در تاجیکستان 9 میلیون اهالی زندگی میکنن 9 میلیون کنی همون 9 میلیون یک طبقه من نوبت کن چه؟ خب کی بخواه سرگی نرمانده نه او چیزای معلوم دارم من بود کدگیم بیا این صورتاش قدی بکلوش برم 20 تا صورت دیگه گفتگی چی تمام ولو دارم بگو نمروش نویستگی و من دوای خواهد چی میکنیم کارو چی؟ ایچ خیلی شی؟ من گم کردم اخی نو یه ماشی دور اومدگی من خما گم کردم ایچ خیلی بکلم چیکار کنم میره بیم برکم خواهی چی ای بچه به همین دودار ما یه بار تلفن کنم همین قموه رفته همین قبوشه یک سوخاری میجوه یه بار پول روی نمیکنه به چورای مصابه دی پدرم میگه چوه یکت پول روی نمیکنه چوه پول روی نمیکنه باز بیمزن کنم تاجیکستان الو عمر سوزی تنجی سلامتیت خوبه؟ یا چی خیلی سوزی تنجی سلامتی زوره کارو خوبه؟ اولو هم بچه پدر چی مادر چی همه سوز؟ پدر مادرم همه سوز خونگی ها همه زور همه میپرسند سراغ میکنن میگه اول سلامتی سوز باشه چی باشه؟ خوب باشه خوب اوتام یک سخن کردی گفت که یک اما انبار یک پول روی نمیکنه پول روی میکنه نمیکنه چی خیلی ای؟ چی خیلی؟ پول؟ یا 10,000 روبل روی که میشوه الو انبار نفهمم پول میگه؟ الو بچه سیگازو بیزی باید عجایب آدم ها ایدن نمیگه که تو سازی تنجی یکم آجینات پول روی کن بیا بولگه تلفون کن الو انبار پول میگه اوتام پول میگه پول میگه؟ پول الو بچه این نمیفهمه یا که سیواز نیسته چی خیلی؟ بیا بولگه تلفون میکنم همین دفعه نگیره اگر دیگه زنگ نمیزنم شد اینجا نسیه اون روز منو تو دا خرمت یا الو اوتام پول میگه پول میگه روی نمیکنی پول فهمیدم پول الو نشیدیدم تلفن بیرونه چیه؟ سلام علیکم مشتری محترم سلام علیکم من همه آواز شما را فهمیده استم مشتری محترم پدرتان پول گفته است پدرم پول میگه؟ ها پول میگه من نفهمم شما فهمیدین؟ البته که فهمیده است شما که فهمیده باشین؟ اپا جان پول شما خودتون روی کدن گیره
همینجا رو دیگه استم کو خیال نکنم که در تاجیکستانه می رنگ تاجیکستان است همینجا اینم خیلی خوره اینم چینم دارم اجری نه مالینا در تاجیکستان هم پر الان اویمو امیر راستی اونجا رفته گوش که مال همین گپ بانی خمون یا هفته ده هفته شد نه کورای نه بورای اقلا نه خونه پول روی کدام تاجیکستان مال پول روی کدام اقلا نمیش کمی خمون اگه چی بیایم بخره این خیلی بیکار بگردیم که نبرم گوش نگیده مال همش خیرات کم مسافت بدای همین مویگیره کش بدای همیش بدای بله راست میگی همین شواش اقلا گوش نگیده نام برم اگه چی اگه موی بگیرم بخره همین شوا داد نام برم گوش نگیده بیا اگه تا بخپه اوه برام خود شاو نشیده درو رفته موی خبیدان نکن موی پاردون موی اینجا یا چهارمین یا نمیزنم خیلی دا هیچ نگو کو هیچ خیلی مالی نمیای بو یکجون مرا نخرین من خواهیشتون اجرا میکنم مو خویش مونه بگیم آنبا در غریبی خدا دادک مونا در غریبی خدا داد هو ما سه خویش نه یک خویش داریم یک خویش دارم اجرا میکنم سه خویشتون هم اجرا میکنم ماهی جان سه خویش مونه نه یک خویش مونه اجرا که یک خویش مونه یک خویش داریم خویشی مو همی یکی خلاصه منو برو وردیم خویشی مو همی یکی انمو بیسه تجره ای پایون تو بالا را مو هر دو تو قشک دور کنه سلام علیکم سرجان غفور سلام کجا تو اکجون چی کنم کماندی رو نمیسافی دستی من از سرته شما قاعده راه بیرون کرد من دیدم از زمان دور که شما با تلفن گپ زده اومدید فهمیدم اکا با تلفن گپ زدم شما گناهگارید برای همه از ما شما پروتکل میکنیم کماندی بعد جریمه میکنیم اکا برای چی دست از سرته بچه نمیفهمی کماندی ما گفتم به آخه چی دست یک مودش دیگر خیلی میکنیم بعد انا دفتر جریمه امانت بانک میسپرید کماندی گوش کن مرا به چی مسئله نمیشه خب چی بیا میره من چیکار میکنی هیچ کار میکنه نمیز با تاو برخی اگر کامرا میمونی تیموت نمیز مینویسی نه شما من پروتکل میکنم تو کماندی جو گوش کن مرا من مایل من روزی بنویسین نکی او تلفنی نوکی بیلی نویسین برای چی آخی سنس قیمت مزور نمیشه پروتکل سنس رسپورو
ایداره چقدر گذراندی ایداره؟ تو چقدر گذراندی؟ نیشتیاگی تو باد چقدر گذراندی؟ نیشتیاگی باد قشلوقda خیلی میدونی که خیلی خب دیگه کاربر ایست مانتو ساموسا اماشی صد کردی نداره خیلی با هنسیفو باین هنسیفو میفهمیدم نیشتیاگی باد میگم قشلوق من هم معقوله واقعا ایدوش هم پرازنیکاش قشلوقda بهترین میگذره دیگه سو چقدر گذراندی تو؟ وای میدونی چی وای بابام گوکش و گوکش در این کانت آره که میدونی چی شد درونی همو گو هم قدر روز 3-4 متر بام بامد درونی گو بند خورده بودای دا کی؟ می هیچیه میدونی ما چی افتیم ما короче گو وقتیم که خونه بابیم دا ای دروش بگو 4 متر کلیونکای افتیم واه ایده تا گذران کو ما چی بگم که ما را باور کنن айдуруни гол представь ки чӣ хелвай километр хурда ю ҳеҷ гап не 4 метр килонка гуфтӣ 4 метр 4 метр килонка ту чӣ гуфтӣ 3 метр банд 4 метр қадар банд и ҳеҷ гап нест мара акай калоним як гол куш медонӣ дери гол чӣ ёфтем ҳоли бигӯ ман бовар намекунем шумо ҳамин акай калоним дар рӯзи ид гова кушт ку ҳамин гова кушт ку айдуруни гол آقای بگم باور نمیکنی شما دا بگو همین گوه کشتم کو ایدرونی گو یا تا کاربیراتور یافتیم واو خیلی ربی باز هم که اومده سردیم افتاد سرال بارون داده من ترا گفتم بارون میبورم خیلی بارون میبورم بورا خونه نگاه کده هیچ گام نیست ربی در یک جایی شده که باور کنه یک بارون با پیش خمون میگذاره بعد سواه خمان که خونه تو جون من ترا گفتم گوگل دا دیدم که بارون های حال کنه و من ترا گفتم که بیون نره بیجا قبول کنه ترافتی خیلی که هوای توزه با خوبه دکترها گفتن که نه اگر خنکی داتا خنکی ممکن نیست باید خیلی احتیاط کنی گپا نمیگیره آخی بویا مروجنی که دیگه خورده میدارم خنکی نه بویا مروجنی خورده که من ترا گفتم نخه گوگل دا گفتن که خنک میشه گفتن نه افتوا دیدی زنگی نه کو افتوا که خیلی همی هم خیلی خنکات چی بخواه؟ کی به جان؟ کی به؟ همین هم دیدی ها تو زنگ ای چشمت بلق میکنن اینو میکنن بیاده ایجوی کنه همین وقتی هر خمون در پرگوکاییم این گفتی گفت یک هوای توزه داریم جوی کار بعد میشه بعد دیگه میگم ها اون روز توی رفتیم چی خیلی بودم او چی خیلی رقص کد و رقص من تا سونگرم کن که خنک کنده خنک هوا کده چکدی؟ چکدی؟ چی شدی؟ دکتر زنگ ما بالانس دادم اختته تلفن اختته مده؟ دکتر زنگ ای؟ کد دارم گوی که کد چی؟ کد دارم کد من زنگ زنم ها زنگ ها سوز شدم چی؟ بیا بریم خونه Aldarash Show. همینجا تو خیلی خیلی نمیشین همینجا. ما علاقه ازور آمدی. خوش آمدی. ازور آمد. ها؟
هزار احمد همینجا مفران همینجا هزار احمد بگو هزار احمد یو تو باقی من هزار احمد تیتره چو میکنو عجایب بودم همین جز زمانش نه عجایب بودم هزار احمد میگه میخیزم میره و من هزار احمد تیتره در کشم زده دا برده یه لفکر نان گوده کن خریده نتارم چو میکنم هزار احمد تیتره اومده پول شبته هزار احمد میگه میخیزم میره و کبیسیان ناوی نکه های کنم خوب های میکنم برونی نارونی بفرویم آخی نه های میکنم اون یکم خیلی ها کام ناوید کنه چوبا آلی پیشتا 3000 احمدی دیگه اشتگیه Aldarаш Show. میدونی الهام یا کیف میکنم نوسام میکنم الهام باز نشان میدی الهام السلام علیکم سلام اکا جون نگم دورو دوره که همین شوهر من نوسا بس کنم ها چخله خجوم وای نمودش چخله یا بر نشانته ترخیل نکن چند بار آدم نمیشه خوب ای چخله خجوم یا استفادهش دورا کشت وارد اگر شما خودتون نوز کشیدگین میفهمین چند سال کشیده نوز 5 سال بعد بس کرده آنا دیدی تن بس که میخریم بعد 5 سال هم نخوردیم بس کردیم چند سومایی؟ 5 سال؟ 50 سال من خدمتیم ترا سطح تو مگرزی میره ترا من نمیدونم بدا جات رحمت رفتیم اگر نخوردی شطا میخوری اوفه خیلی رفتم این دو ساگره کارت میکردم چشیدی من حیرانم چو کردی با انا بچه ها رسیدیم کجا رسیدیم؟ کجا دواردیم بارم؟ حکه بچه ها چه؟ گلریزی نام داشتی؟ خیلی کم کم تلکی که بنزین رو تمام شد با کجا دا زفرف کست اینجا خیلی رو انیق بنزینش تمام شد انیق کم تلک تلک ممکن نیست یا بالا کک دیگه تله نکردی که؟ بچه تشنگی در سوخت موقعی اوه چوه دوری تو وقت داره همه جا خاک دیگه تله میگه خیلی میرسیم زفرف کنه خرید مونده دوری اگم چی؟ اوه این هم بوده چیزی اوه این چوه ها؟ نه بنزینه بنزینه بو نخری
بنزین؟ او وقتی بنزین که داری اوما چیه قدر ایقا کیلومتر زور زده تیله کده است آخه اکا کلت کار میکنه ترا این برای یک روزی مبادا یک روزی تنگی ده او ای در روزی مبادا میشوه دیگه او مرد مای تیله کده را آخه اکا مرد تیله کده را اینو برای ایقا روزی مبادا میگم کی اینو حاجی تا اصلی تیله میکنی او پگه با خودم توقع باشم کی تیله میکنه الو همو بابا سلام علیکم اکای کوچکا سوزا کاتینجی آخه نمی کامپیوتر که ما خریدی کو میمونم شا گیرونه میشم کامپیوتر چه نمیشوه مرا گوش که همی کیوکه کلونا بجق انا بجق اینا هم کلوکه کلونا اینا هم پمیجق اینا گیرونه میشم همون رازویدکا بیگو سخت کدگیه ها نسبت رازویدکا زدگیم بود مرا گوش کنه یا برگه همون رازویدکا را همه شا ببین کس جوشون سخت کدگیه ها نسبت رازویدکا زدگیم کامپیوتر گیرم یا برگه خوشون نگاه کنم رازویدکا تغییره از بیا کنه فلاریک ما گیرم کنم فلاریک چکو میکنی؟ اوخی سوید نیستا چی؟ گلرزی چخیر سوستی برو خوب همه طرف چند سال ما بود نبودی رنگ رو درام ده اشکمه بیه خان تزن تربیه خده خدا خان تزن اشکمه بیه گفتی اون که قوری سگره گشته اشکم خانزن تربیه میکنه خدمت و تربیه میکنه خطونو همه زن هم کم کم تربیه کوخی تو خدا بود او کوک زده رومه گشه کوک زده کلون خونه چیزی پرش هم میخوره او چه خیلی کلونی خونه بفکرم که تو بیرون خاندانی خونه گیریانی نه امو هم کلون جانگا با دیدم با خدا خدی سلام علیکم گفتم سودای هانسی فیلم سودای چند قشنگ نیدم چه گفت اما بار میبره بار میاره بیزنسی می نه گفتم خیلی گفتم که کوک زده یانگا کوک زدگی و همون دم میگم چی بده بخیر آخی دیگه هم تیجای خان معلم برو خوبه همه تی نه سلام میگم بچه‌ها همه ترا ما میگم های پشتی تو چند بارو گپ میشنم ما این بیرون دمیاد در همین کوچه همه گپ میزنن تو میگه کوچه خاندان خونگریون این چی که پیدا همه چی را میخری همه چی هست خدا نه گودک میدان داشته باشه که ترا یک از یک غم بتاو که فخوی بکشی نه چی نمیرسه همین کای که همین ای بیرون هم خیال میگیم که هم ترا میبینه خیال میگیم که در همین محله گرسنگی لگت کردگی نکی اما هر دویم ترامه میبینن میگن سببی گشنگی قشلق چیه نه من همینجا دارم میخوام چگی درخت هم یه درخت دارم تراتورات اوه این نه نمیام خودم خودم چت میگم دو چت نمیام سلام علیکم علیکم سلام تو خوبه کسا تو خوبه بخشی همینجا همینجا یه سگ ندیدی سگ نمیگه سگ رو خود ندیدی اون یه سگ میدونی چه خیلی خیلی علا بالا بزرگی نمیخوای که در پیش آب لپا میذاره کوی خیلی لپا میذاره آب میخوره تو سگ ندیدی که ندیدی این میگم اخته که اخته توش نخته هم باید که سگ من همتری میپشاده
مال خاگنه ساخه پاخه نسی آخه خیلی که ساخه گفتی زنگ زاکا مونا نمیاد آن ساخرو میتونی کنی چه تو پدرینه نه پاگر روی میکنسرار اومیگا باید اون کمک میام بری پرتوخته آه چه یازده سوزی خوبی سامت یو های دوای ای درست بخا مرا کش گول همین جو دارم میگم ساک پاگی مرا ندید نه گریگ بیا بوشه ما دستت گرفته تو زنا دو دارو با وصول کردم خمیس اومدم اینجا یا بچه ها دیدم من یانو ساخرو توف میگم اون خودگی چیه پالتونی هوای بود دفترش او بولو دار ات ابیولین نمیتی ابیولین خیلی خواهد نمیکن دانی سالوا میچسبونه و چند سالوا میپچسبونه چی اباکی چی ابیولینی ات به عقل بدایت چما او ساگی ما یا بیساودا خوندن نمیتونم انگجو میوی چابا جان تو پروا نکن میدونی که من چقدر دلیوم یه مینوت دلی زرم بیومولی جان تو پروا نکن من تو فکر که ایمه دیگه تمام من کلا دارم کلا ما کار میفهم بگو کی چی کنه استواره بگو روی کنه من رو کمازو رسیدن کمازو سمی بگو پاک دیده همون بولاش همشه سمت کنم بعد ریشه را بزنم چون تخت همشه من روی میکنم خودت ایمینای میری اون خونه دیگری اکو خونه دیگری را کلیت پلیتاش همشه بگی بیار دستی من بس پر کلیتو را خب من خودم میرم ایت قبول میکنم مایده خب بای برای خود خود میفهمی کن اون تلفن رو بزن زنگ اون تلفن رو بیو اون تلفن دیگری رو بیو جده با کی ای زنگ بزنه در همین وقتی بیارش بیار الو اولا بای روی کدم استور روی کدم همشا برا بولوی سر سونده بست همشا روی کدم دیگه من دیگه بیسار تت زنگ بزنه همه استور روی کدم میگم بولویش همون چرا کریش را همشا محکم کنن او خونه دیگری را همشه کلیت به کلیت مده بیارن کلیت رو همشه مده بسپره خب من خواهد چیکار کنیم زنک چیکار کنیم همه شما هستن جان میام کم ترک وقت ما خوش میکنم کم تا بزنده زنک تم یک تایی چراغ خونه ما خودتی تا در حقیقت در خونه ما تا چراغ خونه دان ایمایی در چراغ خونه دان کم برای تو خدر دارم من تو هم مهربونی میکنم تو برای من هم عزیزی هم قدر داری گفتم تو چراغ خونه ما زنک تا در ما عزیزی مهربانی و اون خونه نو ساخته بود دو خونه دیگه نو ساخته میدونی که چقدر که هم خونه در یک چراغی دیگه هم بگیریم چی؟ kalmaya tamamı çile mi yoya ya tamamı çile bu Rafaello bonoy magazine bir yoğar yoğar mı? Yori mekanında mı ardımda? Kalmaya öyle bir
اینا کاکا برای زودرو سوزای همین جای دخیا دا جای جا اون طرف باید باشه ها اون طرف دا رفتی اون طرف دا یا دیدی تمام شامپونو هست نگاه کو یاور نگاه ایراکو اگر این بای شامپونو سر تا بوش کو سر پشت سر ما برو سر میبره تاش میبره زورگا ой надо Здравствуйте, девушка. Салам алейкум, дохтар. Алейкум. Чой духё ҷуда боша? Ина духё, диди. Када чаш проблема. Чаш да болои духи то мехлера би. Ина духи мардуна. Шина мод не мардуна не апаҷон. Занакой дар курай муда. барои ангашка да мебарем зодруз падарка мебахшед ина я ангашка да мебарем падарка барои ки зодруз дорам зодруз шумо чӣ хеле духи ин миназар кунед номои духитон чия мебахшед ноша гуфта метонед шумо Dolce Gabbana, Chanel, Versace, не Dior, не Tom Ford, не ишам намешава айна чия гуфтед Antonio Banderas. чи Antonio Banderas. вай занакай Изана кие? ҳастам тирям нои мардакия Esa marduna. бахшиш камта шарманда чизе бебовар иша чӣ хеле гуфтед Natalia Herrera. اوه بچه‌ها کدومش شما میگیرین؟ آخه این اشخله؟ این دیور؟ این چی گفته؟ این دولچه گابانا. نه نمیشه این چی خیلی گفته؟ این شانل. زود نه ایش هم نمیشه این چی گفته؟ توم فورد. نه ایش هم نمیشه مودا شما دا چی خیلی دوخی در کرن؟ چی خیلی دوخی؟ ها مودا اپا جون مودا یک دوخی خار بته که بوی حیوان بکنه Aldarash Show. خاینم طریقه خبرو دیگه چه خبر خیلی در کدام خشلو کو کلان شدی هیچ نه خونه خالم بودم نه مقصد که گفتی سال کودکی ما در کار پشت گذاشته گفتی ها اگه یا سوشی چه اومدن تا نه هفته دیگه مثلی میگیری ها اینجا مگزین تلفن دارم من تلفن ما یک بسنجام ناوشنیک؟ نه فقط یکم ناوشنیک ارزان باشم بگیرم تا بیو سلام علیکم اکا خوب هستی اکا جون؟ خیلی کارکو خوب همه طرف باشه؟ کارکو خوب اکا اکا جون همین یک تر ناوشنیک جنسکوی زور ارزان شم که اکا زور شم؟ جنسکوی باشه اکا نه زهدکای سرخکای نشم خیلی ها؟ 38 нормальный. О, меша. Хуна баслура. Меша. Не знаю, что я. Ana جونم با یک مسئله دیگه چانس من انا اکجان یک مسئله دیگه هم تلفنی منو بیار بین میفهمی نه انا تلفن سوز کاکا بایرون ہے بایرون انا تو نوش کنم شمال نوشی تو پشتمون یه پشتمون نیست موندی ها جناب کو تلفن ها تلفن سوز کنه بسن مشکل سوز دارم اینجا ها تلفن کو چی گپ شد اکا اکا تلفن تی یگون درد نداره چی خیلی یگون درد نداره اکا خیلی با کامپیوتر سنجیدشه و دروش هم پرایده یگون درد نداره اکا تلفن ما بایرونه هم چندی روستا رو میبارم نمیفهمن اکا نه مردا یگون درد نداره یگون درد نداره هم بایرون نیست و چیخه بایرون نیست که این شوک میخیرم Aldarash Show. سلام علیکم شما نه شما چی باید تا اینجا شکر درستده چی گفت؟ این همون یه دفعه اومده بودن کور ها فهمیدی نوز کشی
بس کرده؟ بس کرده؟ بس کرده ایگ جون یا بو راشید یه توبه توبه این دورو رو گفتین میخره بس میکنه یا ایست دورو میخره اوست میره ناس میزنه ایست دورو میخره ایست ناس میزنه یا بو راشید بزه چی کیلوی داشتم فروخ ناس خرید؟ نه که با جگرش در ماشته جگر امی آدمی که ناس میکشه بعد خصوصا همه چیز ضرر میکنه دیدی؟ ناس چی؟ همه درون در شده است چیکار کنه نکن؟ یکون دورو نیسته دکتر همیده اون دورو هست اینه علاجش هست حتما سوز میشوه یک دورو داره هم دورو را بخره سوز میشوه دورو کم پده قیمت چند سومن؟ 500 سومن ای هیچ کم ندارم سوز شوه لیکن 1000 سومن بالایی میتیم با ما میتیم؟ با کی من میتیم اگه نه برای چی؟ 1000 سومن برای صدقه جانش چوکا دیمو چی پرابلما داره خوش قواق دخترگی مثلا جانتون خطیه نمونه ما نمونه را بس کردم میدونی کو چند باری که گفتم وای کلونیشه وای دیمگینشه گفتم همون شوهر دیگه گپ نمیفهمه چیش کنم خیلی میشه جنگش کنه وای نمیفهمه وای گفتم یک سلمون سلیمون یک چیمون های وایم خطکش خورکش همین نومشی وای گپ نمیزنم چی گپ نفهمیدم چی مسئله گپ زدید اما مسئله جانو داخی ها هم گران خلاص یک نمونه اخی همین تمام یا نمونه خب نمای ساز دارانه کلونیش خورکش مدکش خفتش خیلی ایشا چی میمونه اینه ایشا خیلی اگر یکم نوی موفیق که بیاید من میمونم اخی یکم بایش نیست نوی موفیق گفتن نکن ده ترجمان دی این خفتش اکم میوبن خیلی بیاید هیچ گپ نه اینه خفتش خورکش اینه با فکری من اینه یک ماشین بچه مانو چی گفته فراد کلان مانو نمیدونم یک ماشین اینه که من هم فکر در خلاصه آمدم که این بچه مانو عربا نمکنه برای چی عربا؟ برای که این خفکش و خورکش هم در آینده عربا بکشه اینه سلام علیکم آقا. Nasılsın sağ ol. Çok geçişti. Hayır tecrübe geçişti. Yago. Hayata sorumluçi. Kim tabuş khira. Çok iyi nasıl برادرو وقتی که آدمیزاد تابش که خیره شید حتما یکون پرابلم قطعی عمره آخی زیست اکو پرابلم شخصی یعنی که شما بچه های چنای ما ایمو مایده زن دارن ما بیر شدن یا زن نمیتیم پدر ما ما زیخ شدی ما زیخ شدی خیمت پدر حتی دارم دیلی افتاندن خوره خم خوندن اکا دیل میام خمه کیم که میخورم کوشش که آمده خود خود زیخ نشد همش میل آخی همین سازی رو میبرم در همون دورین کلوچی اتام میمونم گوی سازی میگن من مایل آخی میبیند دیگه بچم زنگیر شدم میخوام به حالی ما آخی سازی رو برون در دورین کلوچی پدر ماندو آقای بابادی با یک کاری دیگه شد آخی بازی نمیشی چی مینوزی مادرم شدی که مادر جان کرد نه در درون کلوچی پدرم یک سازی نمی قدر موندو آخه بایش که میخنده سازی رو موندو او کلوچ بابین میده خواهی بچی بابین؟ خیالی بابین که در دورین کلوچ پدرم سازی رو مونده Ottimo da uscire dai gatti poi insomma lo mandava in سلام علیکم خودم بعد پاسپورت میگیری؟ پاسپورت ممکن مرحبا بیم خوش آمدم بیم این برنامه است که ما روی شد گپ بزنیم گپ برای تکنیکا دارم
این فوتبالیست یگان تکنیکا نداره لیکن با همین آموز بازی میکنن تکنیکا نول چه تکنیکا نداره تکنیکا با همین آموزش میبره شما خطا کردید چه تکنیکا نداره تکنیکا من نفهمیدم شما خطا کردید معروف گفتم تو تکنیکا نداری نمیتونه بازی کنه پول میبره نمیتونه بازی کنه تو با این سوس میده این با جای تو میده تو دیگه میده این دست میده تکنیکا نول یک آدم تکنیکا نداره با کارش میکنه من تکنیکا ندارم نداری تو همین گفت جواب گفتم میتونی که من تکنیکا ندارم تکنیکا من تکنیکا ندارم خواهر اینجا بیا نه این تکنیکا نیست چیه من اون طور خطا کرده من کامرا چیم من فوتبالیست نیستم بچه ها آبی شور هسته آبی شور برادر آبی شور اندیگون بینن استانسه براکا آبی شور بریم یا اگر امید بری آبی شور بینن هم جو بره یک نفر دیگر بیاد کن نمیری مصطفی اندیگون آبی شور اندیگون بیا بچه ها برادر السلام علیکم شانس نبرد اکا دو نفر یک شهرزون که بریم دو نفر نمیبینی آخی حتی آیلمون 10 سومون داریم برادر تو چوکتی تو دو نفریم حتی آیلمون یا 10 سمکی لما بیاینم ماشین من داشتیم 10 سومون داریم آخه حتی اکام سعادو کده است 10 سومون برادر او کلینتی ما آخی اکام دو نفره اکام حتی آیلمون 10 سومون دارم میگم اکا یک تا گازنی یک تا 10 سومون اکام ماشین من داشتیم برادر بیا برو دستم برو ببری دستم بیا رفتیم زندگی رفتیم جناب اینا بشین تو کلینتی ما رو میگیری مصطفی بیشتر بیا برادر این کلینت همه بودو بیشتر تزنه بیشتر برادر گوش کن تو ما بریم اویله تو گوش کن هنسو دمی برم هنسو بیا دزنه گوش کن بیشی وقت رو بس بیشی این کار نه که تو فهمیدی ما زندگی داریم فهمیدی آورام بس اکا برای چون میبری شید تمام من مصطفی دارم چیکار میکنی برات مصطفی اینجا بیا مصطفی اینجا بیا همین خدا یکم فایروز کردم فرو ینگا فرو آخه تو قیمت ببری یا اوشورا فرو روش مگا پدرم فرو روش بیا فرجا فرارش من بسوم بردم تا بسوم ببری مصطفی جان گوش کن مرا ماشین من بشی تو آبیشورا ببرم بود 10 سومون دیگه میتونم 10 سومون این رفتم زنم رفتم تو 10 سومون همین رفتم یقه پا میگم گوشمو باور نمیکنه هیچی بوده که ما باور نمیکنه باوری تو نمیویا میدونی چیگم؟ دختری خالباوا رو میدونی؟ خالباوا کشتاکم هم کشتاکم که خالباوا یا ماری کم بغل بود این دخترش اومده اینجا استودنت کشیده این خا گودک بود که سالی که ما میگشتیم دقیقا این خا گودک بود که تپکچین نمیگشت آنمون تپکچین که دختر قادراس خوشرویش که در این شهر که اومده در دکترخانه کار میکنه نه دکترخانه دا میخونه آخه نمید چی کار میکنه کده بولا میسسترا میشه اویندش میسسترای انا خیلی دا میخونه اما را دید که نشنو من گفتم میون دست مراد بچه بای مراد نمی اکم دل مراد نمی کم رجم مراد نمی بچه هم خال مراد شینا بار گفتید کوچکارم مشنو ما همین قمه گفت حسیب کوچکار حسیب محمد میشناسم مورا کو آنم خیلی نوز در اسمون هر روز اینم تمیز داره هر جا خیلی جو مثل و میدونی چه ماشین رو لکسوس دارم همین 105 بگم بشه شاو بود حالا شاو ماشین که میرم همون چند نام میخرم میره تو مثل کوچ میگذارم پرستان که دختری خالباوا مور نمیشناسه کوچ میگذارم گوش موجی لکسوس دارم
میبینی که تلخت میکپه ما نمیشناسم اون نگاه کده کاری نمیشه بیستی که پدر نمیشه بیستی کدوم تا اسمی یا کایسی انا ماشین انا بفکر من نموه انا ماشین هو پاش انا ببین انا که نگاه کنی میشناسم تو نگاه کنی سلام آی هم دیگه سلام نام سدی من این بچه‌ها این همسین بون بود که در دست کوچکر آی ما یک کوچکر شناختی کوچکران من این محمد همسین مونایکو سازی تنجی دیگه با خدا که هر بگاهی میبینم این بچه‌ها رو گفتم که همون همسین مون گفتم همینجا هر بگاهی میگذره گفتم این کاش این میدونی چی کنشی دیگه این در بیمارخونه میخونه نه در کالج طبی میخونه آینده دکتر بشه این همسیفا شما خبر ندارید؟ ما در بیمارخونه کار میکنم کاش که ما بیمار شمو مرا با اون دستکای نازنین مساج کنی و جراحی کنی و کار کنی و مرا طبابت کنی نه خیلی با همسیف ما در آدم کار میکنم خب بچه عزیز رحمت به شما که بسیار دستور فعال با آخیر رسانده بهترینه نگی پدراتون هم بسیار بون کردم چی وظیفه و چی کارا خطی میده برای اون میگم که شما کلی پدراتون رو گفت زنی چی کارا بود؟ پدر من معلم نالوگ دارم بهترین بچه بهترین بچه نالوگ بسیار خوب خب اولوغ بگو نبستم شما پدرتون چی کارا بود؟ آقا همه قواق نمیدونیست شما نه میدونیستم بسیار خیلی میشه از این خیلی حالات میشه انا استاد جون پدر من دایش نیست بسیار خوب بسیار خوب این رحمت افتاد سلام بود سلام باشه من میگم که همه شما یکم درس در قفا نمیمونه بهترین بچه شما بودید شما میدونی چی؟ پدرتون چی کاره بود شما؟ پدر من استاد عقل کنه شما رسمی کسی کنی که باید گریشتگی بودید میتونی نه؟ رسمی تایم برای بهترین نه از اون کاخی درست؟ خوابی؟ نه معلوم جا خواب نیستم کنی گازم پدری تو چی کاره؟ پدر من به مردی فقیر مردی سخاوتمند در قشلاق خدمتی هم برای بکنم معلوم جا بسیار معلوم ای خوندن رو معلوم که بسیار مردی فقیر پدرتون پدرم گفتگاه اولی اگه روز خدمت معلم تا میکنم بسیار خوب بسیار خوب انا میدونم بسیار خدمت میکنم خدمت کردن میکنم مایل شو پدر شما چی کنه؟ پدر من معلم جا بله پدر من قاوکنه چی؟ بازیگه خونه هم خیلی انداختی خونی زمینی کدم پاسان کریش پریش زدم درش شکاتور پکاتور هم باشه خونونو قویداش خدم هر ماشین خد دیدی تبریک رحمان ماشین هم گرفتیم خیلی کم آدم چیه کار میکنی مینان میکنی خونه میگیری ماشین میگیری همین یک زنی ساز گفتیست اما با تو تریتوریا ده خودت بسیار میگردی این تریتوریا همش تریتوریا میدونی که همون کودکی همین با قچه ما با تنبال چند ساله رسیه داریم یکم دختر تو انتخاب کن ما همون رو بگیرم دختر خیلی هم جاته دختر بی دختر خشکه همه معقول باشید من در های بگو تمام خیلی رو من یا دخترم میبینیم هم پستن همین میگه خطی میگذره بفکرم همین دومون شما باشه یا که پشتنگی دوم باشه همین تا میگذره فقط میگذره همون رو گفتم نه تای چش کردم همون رو بفهمم گفتم چی خیلی دختر باشه همون رو اینه بگه هم نازک بده نامشو بگی گوشه بکشیم اینه دیدی؟ انمی انا چه دختر بیاک گوش کده انا کنی گو دیدی راه کاشتنوش هم خوشوار فهمیدی
گپ نداره ولی آینده کلان میشه ای بچه دیگه گپ گوش کن همین فعل و رفتارش من بگو تو تمام من فعل و رفتارش ای آدم او خوار ایمای خوار ایمای خواری تای؟ او من میدانم که او خواری تای لیکن گفتنیم که دختری کیه؟ تو چی خیلی آدمی؟ دخترم این خیلی دروغگو نمیشه میفهمی؟ یکم باره که دختر من فریب کنی سا بچه تو گفته که ساعتی چند نه ساعت چند شده گه این کار نکن دروغگوی نکن ازدیوازه میکنی آدم را ساعت نکنی ها تلفون من دفعه میدم نداری تو من ندارم ایمت تلفون زرش پالی مرد یه زنو آکم دختری دروغگو نشه اصلا دختر باید دروغ نگم بله من ترا گفتم دروغی نکن بچه آقا چی میگو سلام علیکم سلام علیکم سلام سلام علیکم این صادر سلام علیکم علیکم سلام بچه بچه برادر ساعت فروشی نه برادر ساعت فروشی نیست چی باغ مدام نفرم باغ کو میام دلم روی میشه مدام روزی شده تیرما آدم زنده چیه اینو نگاه کرده که با تیرما این زمستون ولی با نصیب میگن که بزرگ هم با بهار میاد با بهار از خرم دون جوان آیا بی تیرا نگی چوجاچا زوبا چوجاچا تینجونه که مرا گاب دگلتوندن قینای داخی این با تمبوله که میشنی با فکرم نه اصلا نفر اصلا باید بی معلومه که خودش فایر رو دورامونا ولی با شبیه هم از کاجنی دیدی گاب زدن قین حقیقتی و خیلی نه سوزاگوش کو میفورد همیرا توتی چه خیلی میفورم جایا اگر نگوش کو دیدی داشتیا سیگاره تا فهمیدی این دختر شهری هم خیلی ناز نبینن که وقتی میری سیگاره چون گیرون میکنی چی میگن امورا ابسولوت میگن خواجت میگن خواجوار هم خالی میکنی میری همین گیرون میکنی مثلا سیگار کن ندارم مخی نه پاپیرا رفتی انم خیلی انم خیلی که نگاه کن انم خیلی گیرون که انم خیلی تماشا کن حلاوت بر تماشا کن دیوانه رو صاحب شما انم خیلی
ما ناز میکنی نگیری ای برادر آهم پلیت من در کنه او جبره او چیرت خطبه دیگه سازی تو کارو خوبه سوز اما در چی کارو گشتیسی؟ کم کم اصلانی و نیست بودی چی با؟ همین عده کار بودم کارو بود نشده بودی همین کار دا بیا بس کنه همی گپای بزه با همی یار اوزی خوب کنه یا درد دل کنه دل تون چی میخواد چی میکنه میگم روز همین که پیتر روز فقط میگه بی کارمون بود نشدی کارمون موند منم خیلی قرضدارو میگی که قرضدار رفتم میگی گوش کنین بچه‌ها میدونن ما چی آرزو دارم کنی آرزو هم چیزی خوبه بگو پرنسس هم آرزو کیسته میخوام پولدار شوم کو همین زواد مرسدس ای خدمت کنم پولدار شوم من آخر کنم آرزو من ای ما بود جگری بدن هی جگر کفونا که آخری ما آرزو دارم که همین فیلمدار شدم همین کیناستودیای بالیوود بگیرم که همین کینوهای تاجیکستان در همین سطح بین‌الملل برامون شو برای توردا برام که همین سناریویی که نوشتندگیم همین را سیوم کنم در بالیوود همین که همین دیوانه همین آرزو چی ای تو چی میفهمی ای حال آرزو را گوش کو گوشات میغالتا دلاد نه چتی کالا دا میچسبا دلاد نه کنی گناه که خوددار شانکو همین میرم حال همین کلوبی بارسلونا را میخرم میارم در همین تاجیکستان فوتبالیستای زور میارم رونالدو مسی چسی پسی همش گرفتم میارم پپسی دسمولو چوکا چی خبری بگو آقا آرزو پردو نداری تو هر تا شما آرزو کردین کو ما همین چیزایی که شما گفتین من نمیفروشم ای بچه ای گوش کن همی از سوالان در هر همی کدام تکنیکا سخت میروم کدام تکنیکا؟ کدام نه اکا لکس دد میمونی مکتر اونا شوار سمالت بره نه کدام تکنیکا میروم اس کلاس اس کلاس نه رنج روور نه اس کلاس کم دد میمونی ادیرم برومر ندونست نیفتی تام نه اکا همه چیزی را که دوست می‌داری کو ماشین ایخت مثال اولون همون را تعریف میکنیم برام گاز الان خیال چی گاز نه رنج برو لکسوس ها کو لکسوس نه دیتا میمونی گوش کن سپور نکاکا باز یکم مدام بگذارم اینه مالی مالی رفتیم مالی الکل داشته مالی الکل داشته مالی الکل داشته مالی اینجا یک سوال داریم همین مالی جو یک سوال همین سری ما گرم ما همین هر سه ما بحث کنیم اونهاش میگن این سوز میره اینش میگن این سخت میره همین کدام تکنیکا سخت میره این میگه لکسوس این باشه میگه اسکراف مالی جو لکسوس رو میگه لکسوس نه بچه شما آرامونه شما جنجال نکنید ماشین من دام بزنید سر ما وایرال میشه ماشین خودش رو تعریف میکنه شما عصبی نشید سربرانی نکنید بازی من شما رو از روی کتاب گپ میزنم علیم جو با خوندگی سواد داره یا هزار احمد ما پیش خودمون یعنی کتاب دیگه گپ میزنیم خب چی ماشین گفتن لکسوس رنج روور اس کلاس اس کلاس یکما چی آرامونه بچه جانو ایان نمیدونم که ایو صخره‌بیشون قدر ساز نه از همه تستر بهتر ترالی بوز میرفتن چی؟ ترالی بوز چی رسم میرم؟ آی نمیخواه اوی ترالی بوز یا تنی پروردگار ترالی بوز گذار زخ بره آخی معلم جو عجایب گپ میزنه دو درو نه معلم آخی من های شما دا حیرانم شما داشت که چیزی را گپ زدم باور نمیکنه آخی خیلی معلم جو اینجا دا کتاب دا نویستگیه کی همون آخی ترالی بوز اگر از سیما هوی کنه زدت عدیل پذیر میروه وقتی تیرماه هم اومد وقتی خزان رزی
ана коригаро бохин мешава ака ин баргора руфтаву рубичин кадана кори тирамои хазонрез меган ака ака вақти хазонрез кишид бояд ака ҳама баргу чаргора биган инҷа боғ парк салом ака пеши гапидам даромади ака ин кӯдакода бояд тозагӣ дар кора тозагӣ гарави саломатист лабай чӣ хизмат Раисе чӣ пурсим мумкинам? пурс чӣ дар Има ҳам оилико нашидан чӣ? оилико оли нашидан оилико ҳамин оилико кишид ман худам файродтон мекунам як такта оилико наметон ман қафои кору ча Бале ман корам хат оилик суроғ мекунам ист ин коргаро так ман нафаҳмидам ин на чӣ гуфт масъалаи оилик да мега рости гапа бугум на 4 мошид оиликшон надодам миёян корҳоро мекунанд мераванд 4 мошид оилик канам дар мухина та мошини нав гирифтам ман уну прадои баланда нав гирифтам оиликшон надодам ҳеч камоли чӣ нагуфтад инаки якум борае ки пурсидан ки оилик нашида гуфтаистам 4 мошид оилик надодам ҳамин як бало када як ду моҳаки дигам оиликор натавам хонау дара соз кунам таваккалаш ба худо бо беҳтарин худо чӣ кор кардӣ худам раиси амри меборем ман рости гап ҳамҷа катар кор доштум мошин тадидам ҳамин гуфтум як даромада бародара хабар беҳтарин рости гап ман корам доилик наметем ранги ма ва ягон каси жалбат намекунам ки ягон проблема нест ягон майда ай 8 то 5 бегам як кор мекунам меравам хапудам офарин қандизам мамам хеле кадагим оиликшон надодам ҳеч чӣ нагуфтану ҳана коригарои мамам хеле аюне ки я идеяи дига дар калам зад чӣ идея бугу кадом чӣ идея чӣ идея ҳамин ки чӣ хеле ки коригарора ҳамин дар ин дари парк диромаданда ку пулакӣ кунем такҷо сази бачам куҷо рафтӣ чам як боғ боғ чӣ гап охи бачам он коро накади ма коро кардум хурмоачиндум бурдум хай созай ҳамрат ку чӣ ҳамрат чӣ ҳамрат ма ним соат пеш моро дидум чӣ буд ҳамрат як духтарам чӣ як духтара хати дидум то ошна ман дидум то надам инҷа шикади хаб دیدی؟ بچه جان بخط نه گوش کن اینم بخطپو مبادا اوچر نفهمه که من قورا میکنه دخونه راه میکنه این دستم نمیشه اون روز اوچما من دامی باغ قطعه مردک دیدم 100 سومان دو چی؟ شوخ دفرتو مردی ای پیرایی چیرایی کافیدی گذاشتی نرسید الان بس نمردی نکن چیرایی مایده رو بتونه یک دو پرتو الو بیای کافیدم دشمنه بیای آیم دیمو یکم بالا رای سر میکنن اوزی ای بومبا میپرتم ماما
Ana kıma bir bomba naşit bas ana. Ana kunigo. Ana kunigo. Namus lapı. Hey! Bakın! Top! Ma içine meşan! Ma besmernikum içine meşan! Ma içine meşan ma besmernikum! Ana! Tir gıdaş, tir çapça kur! Ey ana! Su kelsin çarpı durak! Şut! Dedim ben rengi unutuyorum! Xal, içine meşan! Xal! Paridi! Bu paridi! Şu, dedi içine meşan var! Sasha, kafo! Çok az! Niçin? Sözüm! Ne, ma sözüm! Çok az! Hadi damaka! Ne, ma deri tankadayım! Çıkarışarım darmekına, برادر از همه سبوتون چند پول؟ 20 ما کجون 20 کا قیمت از سه بسوق چی؟ وای کجون 30 ما تا 30 ما کجون ای sana همین نرخ نویا دی نرخ نویا دیدی sana من 20 ما yapaydı her خش تورد نه وایش گسل میکنی ایش میکنی 7 ما کجون 7 ممکنه چشه چشه ارزون میکنی؟ نه خیلی تو موت ارزون کنه بیا نه شک ارزون میکنم چه بسیار دا بیا هر یه بخلاجون نگاه کن بخلاجون دا بیا اکا ارزون نمیشه بچه نه کجون ارزون نمیشه خیلی عکسمون ارزون کن اکا سیو دا بیا سیو دا بیا بچه برادر سیو دا بیا اکا سیو السلام علیکم اکا انگور چند پول شما؟ اکا انگور چند پول شما؟ اکا انگور نه شما چند؟ نه بگیریم اینا ارزون میشه انگور ارزون میشه چند پول 8 چند کیلو گیرم 4 کیلو 4 کیلو هوزی اکا یک چه بچه یک شما یک زرد شفی نه روشه برکن لبای جونم گبزم برای چه 7 سامونش ما کردن 8 سامونه اخی با یک سامون ارزون کد کنم Kapitan yormadı. Ucatora peşini bırakın. Şira? Ucatora. Amir? Evet. Ay yormadı. Sonuyla da. Kapit sardı. Nasıl kapit sardı? Dolar oradaydı. Kuşamadı hesabı. خدا رو شکر ایشامته خدا رو شکر بسم الله میگم خدا رو شکر Bu arada خودو بچه از سر کدومه بچه ماما همین شهر نمیگردم تو با این خیلی بسور میبینم میخندنی اما نویدگی اولی منو خود نگاه میکنم توبه خاک جو بوده دیگه خمسه رو نمیشم خب چند بود تو میگی من خنده بودم با فرهنگ خنده بگی در قشلاق ما در قصد فرهنگ کار میکنیم خاک ما آدم با فرهنگ میگوید فرهنگ ملی خمون رو میگوید ما باید همه وقت فرهنگ تطبیق کنیم ما فرهنگ بهتر اکاوز جو بوده خنده نیست دیگه موافق جو بوده شما بکشن دیگه خنده اوزه بسم الله الرحمن الرحیم اوش برنج میگه کی برنج میگه کی هم قدر داری او هم شوری داری او کلام شما هم قدر داری او مثلا آخران با تا ایبولوش همین یک اونه زدی کو من نگاه
اندکه برینجوی لازمی نه گفت که او با این خدا هست که بعد اوشیون باش میگم اون بعد اوش هم بزنی میدیم باش میکنی خیلی اوش خیلی اوش اما یه اوشم خیلی سواقی باش حتی ما وقتش کنیم اوشای ملایی شهر ما وقتش بهترین پیش خدمت دتا زباچیسکا بیو دتا نه دتا نه یورا یا پاسپورت خطا بیورا ما بسیاری باید خودم سیرو بشی تماشا کن. من تو را گفته بودم که ای 2015 2020 شید زوپر میبرم تا اینا زوپر که تماشا کن خوب تماشا کن مادر زنک این مرمونم گنده در اولادات مونن داشته گنده سخی گنده مونندی داره زنک کدام میشته؟ ای رنگ خشتومن و باور میکنی زنه خوردی دل جگرمه انصاف داری نداری یه بار باشه دو بار باشه سه بار باشه یک سالی میرو درست دیگه این کاری تو عبد نمیشه دیگه ما چی گفتم تو چی کردی؟ ما چی گفتم چی کردم نه من لامدی یا پیزنه که بگیری واق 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 همین زنک مردم یا حیات میجاکه من کلیتی باشه اینه با کلیتی اوپلا گرفته من گفتم کلیتی کارولا را بگیر برای خودت بگی بزارم کدی نمیپرسی کدام ماشین کلیچا بگیرم Я мир недовольный айбу. Созидгон. Меша. Медон мазучко кадам. Сари шумо вайрон кадам. Охи бугум чи ба? Охи ма гуфтам ки ма да сатсим те ма салом брам. وگیر 1000 سوم داد چه سوزایی 1000 سوم میدونی چی میگه؟ میگه که تو در 100 سوم خشون نمیشن سازی دوستا نگاه کن سلامت ان شاء الله خودم نگاه میکنم سلامت سلام علیکم سازین تنجین کارا خوبه ها نه همینجا داریم برادر نمیگیریم همینجا داریم سلامت باشی السلام علیکم سازی سلامت دایجو همینجا کار کنیم یک بود اوی توسا دین از زمان زنو نبردم شکمو کریما چی خالی بوده روزی نزدیک شو کار بوده برادر تو خالی صبر کن میشه من باشم سلامت باشه باشه سلامت اینه پشتی بسیار بهترین ایده السلام علیکم و علیکم کارا خوبه سلامتی ده شما سلامت اینجا رحمت اکا کارا دایدم نرو بده اکا ان شاء الله اینه خیلی خیلی خبر میگم جان یگان وظیفه گرفتگی این قهوه مشما را دوره سلام میکنه حرمت و عزت میکنه تو وظیفه نو کاری نو اگر همین کاری ما وظیفه ما در تام باشه
همه سلامت میتا برای چی جان؟ هر یک آدمی که همین مرا سلام داد کو هر یک هوای من قرض دارم واه درامات çıkıyor. Mardaki zor بود mekan. Ne bu? Mardaki zor بود mekan aslında. Akan, uçva omin kadi. Tu name beni avşa kızıştı. Ha, kızıştı. O, murda ya. O murda. Akan. Ay, iroz küçüme varan. Ya. İra cöme varan ki na o var. Na Svetay, na Nunay, na Gazay, ya Toriki da, Toriki, Akan, Akane ol bu bir rof, ona mı miyoran? Apacığım, teşekkürler kendi böylece. Peki. Assalamu alaikum. Sonra yapatın ne samatı var? Çileri yapacağım. شوربا داریم، شوربا داریم، آش داریم، ششلیک داریم، لغمن داریم. چه بریم؟ Mırgı biryon duru. ها؟ Yak pors ay mırgı biryon. Du pors diye oş yak bir yak. Can da ne kârdın dedi ya. Yak bir yak. Mani? من. Baya çayı tarhı ya ta lemon çay. Du ta lemon anzıyor da çayı. Çay kapı tutuyor mani? من. Havaya gire bırakıyor. من. تمام دیگه بام چه دیگه در کار نیست؟ Hay sarfet kâr agon ne du tanın diye no. Du tanın diye böyle ki ama xırım. Xını kâr taraf lina bu draftesan. Toğlar memnun kişiler. Çakarım diyor zelen ambuşam gir diyor. Kan çansın şit metim okuyayım. Mani? Mani salma bu şu test ne kadar diyor. Ey Rahman. Ne ki ben salon meram rosi ya. Ham kadir mi diyor? Şu şu stil malades. Diyor oradan test. O kabul da. Çay siyah farmış nak çay siyah. Başta tamam ya. Rahman. Salon abi şey Rahman. Ha. Vaktim kalmıştı. Ah ne başkan. دیگه نمیتونم بختم. ایرا خودم. مجبور تامونیم. بس حضور رحمت هی بختو تولی نبود ترام شکر میکنم بود اوجه خیلی کشه میکنم توجه. رحمت. ایرا باید قدر خودم چانسی میشته باشه. بیا فیروت کنیم خیلی با خوب باید میفهمیم. بهش بیزمه؟ یا باش. یا میرش مرا مکیه بینم. اولا باش. خیلی. یا ایمارا حساب کردم میبرومدید کنی چانس میشه. شما که 300 سومون شده خدمت خدی 315 سومون. نفهمیدم. میگم شما 300 سومون شده حق خدمت خدی 315 سومون. 315 سومون؟ ها 315 سومون. تنی پرودگار 315 سومون؟ ما 15 سومون پول دارم یا تنی پروردگار مرا چون دیدم. خیلی روزی. ها. پیش بیزم. ها. ما روزی 315 سومون؟ ها. شنو بنزین داره؟ کجا میبخشنده اینجا زعفرافکن است اینجا آشخونه. زعفرافکن؟ اگر لازم باشد میبریم. ها لازم من با. التماس لازم. امی اگر در کار باشه چنین پیولا باشه هم یک پیولا باشه میشه باشه. مالا. مایل میبریم. مال حرکت کنی سرک مایل بره. میبریم. ماله. 315 سومون. او چه ما 15 سومون پول دارم. یو تنی پول اینجا قیمت بده. وای. ای رحمت. بنزین ہے بنزین. آره بنزین ہے. رحمت. واه این بنزین خوبه. خیلی ده بزن تو کنم. بنزین هم قد جواب دی.
بسم جو من نفهمه بسم بهت تمام نکنه این مانا دادا گرخ رفت بود ما پیش رئیس برم رئیس بنزین چی بنزین؟ آخش اونا 315 سامان در خورد با گفت یک فیولا بنزینم بیار همون را بردم شد خورد بنزین زمادی چی دسته؟ گرفته سر زمادی چی؟ چند قدر؟ یک فیولا بنزین یک فیولا بنزین؟ گوش کن مرا بعد او درون را محکم کنین درون را محکم کنین همون بنزینش که تمام شد دیگه گرفته نمیتونه جوش دمیسته Eka, chone saytı? O khondista. Kto? Kto aybo? اتنا میفهمی خیلی چیزا کوچکار ما میخوام در آینده لیسا بشم چی؟ لیسا بشم در آینده آینده میخوام لیسا بشم؟ اوه زور نکی زور با تو ارزو نداری کوچکار من ارزو دارم؟ ولی ارزو چه هم ارزو که من نداشتم من هم دارم ارزو ولی ارزو من ارزو دارم که در آینده بابای برفی بشم بابای برفی؟ همچونی چو ها بابای برفی؟ برای کی؟ همین بابای برفی میشه تو یه روز کار میکنی 365 روز ده نخری خواه دورا هولی تسکا بکنم بالای بوسیلا هم فرکات گرفتم من تنسه میدادم بوشا خرطوری کتاب میگه این تا الله باستا بفرست به سامون در خونه نیستیم در دوتوی با اون آدم آخیم الو الو تار دایم بله تار دایم بله صاحب خدا فقط بر کرد وزبی بیتایی بی خرید در زمین میدادومه الو گفتم که تار داییم تار دا تار داییم زنگ نزن دیگه بکنم چی تو به همین چی تو در زمین میدادم هکا گفتم بیا این توکا این توکا یک گروپ در هم بازی ای آدم مرا بیزار کرد که زنگش میزنم تار دایم باز 20 مینوت یک بار دیگه ما میره زنگ زنم آدم همی خیلی بد نمیشود الو سلام علیکم اکا جون تار دا اکا جون تا همو قردی مرا کی میاری تار دا شکر بچه خطی کی خطو دوی کدسی گاب زدسی
بچه سه روز چی خیلی تا آیا تورا میفره پیش یگان آدم نیست به تش تلفن یگان کسا تلفن میگو آقا بازار تول دیمه بچه اکرم گاز داویدار دیگه دفعه دیگه بود کاغذ گاز گاز او سلام علیکم اکاجون و علیکم السلام اکاجون همین در کجای ما سه روزای زنگش میزنم میگه در تورم این ایتور نمیفروی اکاجون این قرضا رای ما پولی قرض مرا کی میتا اکاجون این یگان تور پر دانسته این زبانش تو تلای کار دایم میگه چی؟ شوکر بدانی چی؟ دیونا همش شور شدیم چی خیلی ایده شد دیونا خلاص خوردیم همین حیرانو همش شور شدیم مگا پولی درون میتینگ برداشتن بوک برداشتن این دیونا اسلوویا مونده اسلوویاش چی اسلووی میموندن من همش من چند بار گفتم که کینای ریمبو اونو کینای کی زخوات میکنن هم خیلی کینا رو نمونه در دیونا این دیونا یاد گرفتن چی اسلوو مونده مگا که $1 میلیون تا ورتالوت بیاره چی میگن؟ $1 میلیون تا ورتالوت مگا بیاره باید بر نبرات یک ورتالوت میلیون دلار میگفتن وایو این دیوانای شما بدتر دیوانش دگنه من رفتم دست بچه نفتشید بدای ده بدای همسر بدای نکم آخران شده بکشی باز زنگ بزنه تلفونه یه همسویت دیدک چی؟ همسویت دید چی زنگ زد؟ الو همسایه هلو با همسایه شما تلویزیون نگاه داشته ندیدین یک پای نسکی ما کجوشی چی را؟ سلام و علیکم چخیر شما؟ من شما ساز ناس چه کدن کارا چخیر؟ کارو سازم چه کدن تا به نصرینی بازی قن؟ ویر بی وی شما باید توی داخل سندی کنه نه؟ توی کی دا؟ توی خدم آخه؟ تو توی داری؟ ما شو کدستم؟ یه وا این ترکی تا باید هفته اندانت گرفته نه ما توی نماش ما توی خبر کنی آمدم جا مالادس ولی سیوانچگیری آمده بگو کو پل خیبم توی دو ببرم پلا مالی یانگا کو؟ یانگا دو خونه بنازرین یای خیبم توی دو برم یانگا کتی بیا خی توی دا یانگا را بگید بیا مالی سا خونه گیرو سلام بگو مالی یا او کوچکا همین خونه دایی؟ بیا خونه داریم بدرو سلام علیکم سوی جورا؟ چوکا جانی سلام بشی کار برو زندگی ما خوبه؟ کار برو در اینترنت های در اینترنت شبم در اینترنت روزم در اینترنت کار نداری تو؟ آخه بیرون اومدم ایزو بکشم ایرو را بید این روی تو چوکا ده برام یا اکاونت بوناموندی بو مازوق کدایی نه اوخ سریوز نگوچه رود ورم با ورم آخی چی با؟ آخی نه بیرون دا اینم زنبور اکو زنبور الچه زنبور بود الچه زنبور هم ده بچو تیک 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 کده زبدم کی همون تیک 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 کده زبدم زنبور گزید کی؟ نه آخی
همین بیچاره زبون اوسپتی گزیده نکرد که یه هنگرش که ورم که کدیزا اوی بچه روزبه بیا گوشت بیا اینجا کلینتون اومده بیا باشه جان بابا من خطا نکردمشون ببین همین دهن ما میجانه ببین براست کنم بس کلینتون اجام کلینتون اجام تست گوشت بهترین نه خب چه سیوم تو اگه نمیشون ایگو هزار بیا کار گوشت بیا روزبه گوشت برو مایده تست بیا بیا کی اینجا تو جان اینجا استخون ای بو باشه اگه چند شد دیدی چیکار چه سامان 50 سامانو پای گوشتتون چی یوش بده برادر یوش بده همه سوچ اگه یا سلام علیکم تنجی خوبی اکا برادر همین گوشتای بوتکی فربه شما های اکا جون چند کیلو اینه نگاه که همین خودت گوشت میخری نمیخری که خاکی لغارز چی در رفته والا با همین گوشتاکای سیر خانش داری؟ سیر بخانه چند شی چند آقا جون بهترین گوشت است برادر کلات عوض بار کدامی نگه کلای گوار کش بمونش آقا جون گوشت 50 سمونه دینا میمونه چی پاس میدی دینا چی پاس میدی گوش کو برادر والا با 3 کیلو هم گوشت دینانگیته نه واه اومده موتا چوختا کسال کدای کسال کدای تا خوبی کسال امی کسال نمیپرسه ایچکا اومدن میگیره سوز بودی کو؟ او سوز بودم آخی دینا مطرح دینو سوز بودی میدونم امی پیری امی ای پیری یک دم سوزی یک دم کسال یک دم سوزی یک دم کسال یک دم کسلی یک دم مرده نبینی کی با نگو ترینی نمی مرده را نگو خولی یاش یازی ولی من باشومی لباتا جونی لباتا احمد لباتا بچه شما کلام شده اگه شما بلای سری من مادرتون نگاه کنین اگه پیش بیرون نبرین ها اولی تری گم نزو خود تا چه خیلی بلای سری ما یاشیه یاش گفتن میشه بچه یکی من مواد مرده بمانم ایمه شبوده یک وصیت چی وصیته؟ همین همسوی پویانگی منایکو قدرت همین او چالتونا در همون نکاح کنیم بته دادش؟ اما شونه میکنم؟ ما شونه میکنی با بدای سری ما شو بکل یاشیده نه ما شونه میکنم او چی با؟ او شما موندگی ما چی باشه کنم؟ او من برم همون دستم آخه شما قطیبه یمره جنگیه دشمنه ما چی خیلی را بگیرم؟ یا گو تا دیگه نیسته قلم بگیرم نه یا گو کس نیست دیگه زنم همین میگیری گفتم میگیری همین وقتی رفتردم مرا اصحاب ویران نکن گو تا دیگه نیسته قلم بگیرم چی؟ نیست یا گو کس همین قدرتم میگیری گفتم قدرتم میگیری تمام خوب شده تا؟ مالا من میگیرم و خواهم سببش در چیست؟ سببش در چیه؟ سببش در همین ایکی زنک ما ای دست میچی نیامد نتونستم قسمه گریفته همین کی ترا گریف و انیق مهمرا مرحبا السلام علیکم سلام علیکم خدمت اینجا مرحبا چی ممکنه چی ممکن خب رفیق بمون چو کردی چی داری جون دار بکنم اینمی کنده سینه کنده سینه خوگی جو این جون دار بکنم دستم
پیشا وراج رفتم همین سروی کرد گفتن که دکتری بهترین وراج انا مودم. بله من بوگی جدا میکنم کسی دست بانی میلیونجو داخلی که سرخ میشه او پیشون گرم میشه بسیار معلومه بیخی بچه سیاپوستی سرخی تیز معلوم میشه شما گردده هستی؟ نه هستم تروی چشمات همه خیسیای علمویتری برای سیاه بازی یا مگده ها بازی رو تز داره کنی بگید به شبکت گیر آخری خونو که تو نگی ترمه زده بدای ترا بس شما دیلتون سرابی کم سیز کار کردی سر نه پیشونی حاله دوری سرت کاوک شده گه کاوکه هم شما دامت دیگه دارو نویسته بودم ها؟ البته نویسته ما؟ بله چقدر برای گرده برای دست برای تست برای همش نویسته بودم ها؟ برای پیشونی نویسته بودم برای پیشونی دوری سر کاوک شده بله همون دارو را استفاده کردنگی استفاده کردنگی بعد یک هفته با خبر بگی خبری ما؟ بله خیلی دکتر جان تمام؟ سلامت باشین خوش اومد بله دکتر جان بله نفریه مرحبا السلام علیکم. سلام علیکم مرحبا دارد ممکن مرحبا شینه خب خانم چی درد داری؟ میفورم که بزبالشم فربهشم میخوای دستم بزبالشم خواهی بزبالشم تو فربه بزبالش نمیخوای؟ درست ماش نکردین شما؟ من میکنم بزبال فربه نمیشم اخوی یا میکنم فربه نمیشم فهمو یکم پرابلمش نه حاضر دارو قیمت دیگه میشه خدری از خود باشم همه ما فربه شم شیط تمام حاضر بنویسیم یکم تا بهش کنیم تو ویتامین یکم ویتامین استفاده میکنی سر عبد بگه دویم درد عصبات آرام میکنی درد گوشوایت قطعی چشمایت اصلاح میشه انشالله به همین دارو شما در همین دارو را باید ایابتگی رفته گیرید خب اکای دکتر ای دارواتون برای فربه شوی نیسته؟ خانم زیبا این برای فربه شویه چخه برای فربه شوی؟ من چند بار ای دارو استفاده بردم فربه نمیشم خانم زیبا این با گارانتی فربه میکنه همین 100% گارانتی خیلی فربه میکنه موز برای اکای دکتر خب اگر این دارو شما اگر فایده میکند که شما اختاره این کلاس ولی قاق زده نمیستاده چی؟ Aldarаш Show. نیومده چی ها؟ نیومده باشه باسوز با پیشکی رپیتیسا میکنم که همین قضا ما همین برای شما عزیزی دلم این چراغ را که هزی برفروزد بلبل به چمن آمد و نوروز خوش است چخیل شیرم جان چیه لگی داری؟ یک ساعت جدت دارم داگی جا بودی؟ این خیلی گپو گم نزن ما دامو جای هر وقتم اومدم تو نبودی یعنی دیدم که دریجه شتگی بوده اخی های؟ چی در کنم که حرفی گپو اخیر میبوفی گام بزنی جان؟ ای جان یه دقیقه اوچم زنگ بزن لگای اوچه جان؟
چیکار کرده؟ ای بانک $100,000 بنای ما گرفته مایلو چه جان ما خدمتیم هیچ کاب نداره چه جان مایل لبای انا جای راحتم این سبخه شامونه که کدر دایده ها میدم چی؟ ها شش موقع یا بودیو یک هفته دا چیکو کن در کرای؟ راحت کردن در کرای یک بود رفتن در کرای راحت ها؟ انا کلا در کرای انا کلا نکدو کوکو جان لبای خوش کو برای بابا چه کدام تو پشتونی لبای پشتونی نگاه کن نکی نبینم پشتون؟ پشتونی نگاه کن یک کاو بذارینم کاو ببین کاو آزی من میرم آقایا یک خدش توقع اون ممکن برای ما باشه باز من میرم آقایا در گاب میدارم ای من میشوه عدس یک اون بالون نمیگیره فهمیدی؟ چی؟ یک اون بالون نمیگیره یک اون چکار این بالون پاپلوی نکنی؟ حتی شرط میکنی در کن چون یک اون کار عدس نمیگیره چی؟ اوه شرط کن اینا برادر چایمون نشی همون شد کن دیگو ما که تو ما ایزا میکشم ایزا همون یه ما دار نه سلام علیکم السلام ها بیزاره چخیر شما صبح برای شما یک گلو برد ها بیزاره شیشتن مکنه حتی زبون صد خواهد خانومی زبونه ای خانومی زیبا من باور کنی نکنی در همین استلکوی قفل شیشته بودم یکی چشمم بر نظر شما زد ققر حس کردم که شما ققر خونده سیم ای خوشونگی ای بانوی زیباگی تو نه ای باور کنی میدونی چی همین کف گیزنه شما زیبی ما داریم زیبی ما که میدونی چی من برای همون خاطر شما در همین یک گلی باز زیب دادم که همین شما قطیما یک جایه شویم کب گیزرینی ما برای گلی گذاری تو رحمتو صدام تا قطیما ایمون یک جایه میشه ها؟ لبه ها؟ نفهمیدم بوی سامبوسا خوی؟ بوی سامبوسا؟ آخی من نمیفهمم من غریبم بگی بسم الله الرحمن الرحیم بفهم نه خب بس طرفی نه خلاص تعطي يا دمشق تجي زي ما شايف نه نجي بعمل ده مزاجه وباخد ده بس وصل هو ما كان تزلك هم مرتب خالص ده مامان کوکو بابا شما منو ما بودش کدی کو
ساکی نمیدونی دیشنا همش نسی چی پس کردنه مالش خودم خوردن حسین خونم یکی دو میکنم من نمیدونم انا ای میکنم من نمیخوام نی یا نمیدونم خیلی دختر خیلی بچه است دیگه تو کارو باید تی تو دوکه این دو کنه نمیتونم مخی همون جورا تنوار از زنزکو همون مارکو قتی میبودیش کو همون از زنزا بچه کی خوبه یک دو کنه دارن حکمی برادرمون باید اون نامکش زنزا تیسکو به تو هم نمیشه اول بس ما سرنا که اول من نمیخوام تو خودم میمون دومانه تر دکان نگیره یکی نه خوبه اکتر خوبه این وعده روسیه پیش رفتم آخه نگاه کن چهرهشون پیره کوکو توش نگیجی معرکه چی به کترا بیچی دسته گشتن الو السلام علیکم آور جان اینجا؟ کجون همجا جو معرکه اومدیم من کوکو یا جو معرکه اومدیم این خونه باروده هوا یک قروتاو کرده گفت عبیتی خوردیم قروتاو خوری رفتیم؟ باور که باوری هم برو هوا تمام کردیم توا خلیزیم خوردیم ایش همگون دوکو ایش همگون دوکو یگون کس دو نمیکنم با هم خاطر خزان زد مکجون گفتم گروم کردن میدونم یک دوم میکردی اکجون یه من تا دو کنم نمیتونم اولی به من رفته که شما بدونی که به من رفته که تلیفون دگلون کسمون الهی آمین همین خوردگیتون زهری بدنتون شد الله اکبر بگو باهاش داره ماجد ایرابی طبیعت زینه سوی طبیعت باور جونی موکه ماجد میش کو گفت یعنی چی؟ ها نگاه کدام شهر خوشلوق میاد چه خیلی رو داره بی؟ دیدم بازی بیره دیدی؟ این شهری ما شهر خیلی شهری بازی داریم خمون نگاه که بوی رو بی؟ مرا کش کن این سوزه رو بین سوزه در زمستون سوزه میفهمید؟ لیکن یک چیزی جالبی باید که همین خوشلاقاش همیش زورگی میای گوپو جبی این برادر بینه این همین یک چند سال پیش در شهر زندگی میکنه و همین خونه همین را کنسیزه مخیره اینو بشیم وای خلاش فروخ همین خوشلاق آمد او گو مال میکنه السلام علیکم السلام چه خیلی سازی تنجی این برادر سازی راما کارا خوبه دیگه این برادر همه زود تنج سلامتی زوره همه خوبه باشه دهخانی که انا همین دهخانی راما نکی تو مرا نشناخته نه کی نشناختم همین لیتسوس در کومی تافته سر همین تا آمد نستی برادر شیش بخشیش انگار ده بخشیش سلامتی کجا هستی اینجا بند خرقم اکای خرق کجا میبری چرا خرق کجا میبری اکا یا بورگا بگو خرق کجا میبری اکا چشم دنیات کورن این خر نیست این گوه گو برادر من فهمیدم او ما ای گوه گفتم که این خرق کجا میبری کرن Aldaraş Show. السلام علیکم янга سوزین خوبین و سلامتیاتون خوبه نوروزاتون مبارک شوه زحمت شما چقدر زندگی افتاد میشه رحمت янга همون شوهری شما را ما یک هفته میکنم برای چی؟ چوکده؟ او همین شما یک بار همون شوهرتون را بفهمونه نمیشوه یا نصیحتش کنه نمیشوه برای چی؟ او همین میدونه که همین شوهرش ما در رستوران ما کار میکنه همین خواست؟ نه همون کار میکنه همونجا نان و نمک میخوره همین خواست؟ او همون را یک نصیحت کنه نمیشوه اخی چیکار کرده اخی؟ او همون شوهر شما در رستوران ما کسی که مست میشه و ای گردنش میگیره و میپرتویا ای هم میگیره و میپرتویا سیدی بیرون مستور حالشو نمیاد ها؟ مستور حالش نمیاد آخی شما نمیدونین یک چیرا چیرا؟ او همین رستوران ما در درون پاییزه
اوچا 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 لبه بچم اومد Светбина! Светбина, команд, буда бачам бакаш учочкай прамоиш, учочкай бичинамун, буда учочкай прамоиш, учочкай اوه بچه این خونه را تایی کردن ما یک روز پیش اومدیم نبود یا مو پیش بده یا مو پیش بیره فندن در کنه کنی تصویش کنه صاحب خونه به صاحب خونه صاحب خونه لبه السلام علیکم السلام یک دقیقش من حاضر مایلش سلام علیکم نازه سوده سلامت اخبار باشی که کاری ما همه میگردیم خونه به خونه پلیس و چوچی نه شما را غم نتیم وقت نیست ما کمترک کاری ما همه انا پجون نو راه اومده ستون چوچی کرده سه چهار خونه خان نگاه کردیم گفتیم وقت نکرد با روز بگشت دکو رفتن در کرده نگاه کردیم ای در مدت یعنی یک ماه سه چهار خونه نگاه کردیم چوچی کرد 40 50 60 زیاد نه انا شما یک هفته ده 185 سومون 40 درهم کار کرده گیره 185 سومون 40 درهم نکنه سه وقت پرداخت میاد پجون که بود وقت میرسم وقت میرسه که بیزه میشه ده پجون انا میره سری وقت سپردن در کره مالش میسپریم کایده میسپریم با نزدیکی نه پجون پگه سحر ساعتی باز ما شما چک میتیم پگه سحر ساعتی 8 9 بوده اوفیزه باز یک دقیقه پجون این امضای من این پجون 185 سومون 40 درهم پگه ساعتی 9 بوده سپره مالا پجون خب سلامت باشیم ما اونجا ده مال رحمت سلام خب عبدالسلام جای بچم عبدالسلام بچم سمی تلفن های اوچا مانش اینجا بیو برای بینم کس ببینه که رفته باشم و سویت پراموی کنم سویت؟ ها برای بینم کس ببینه که پراموی کنم شما اولی نرفتی نکا؟ نه همینجا تنجی؟ همه اوچان گفت که برای می سویت بینه رفته باشو سویت رو پراموی کنیم Aldaraş Show. لبا بوی ششلیک بوی ششلیک؟ ششلیک بردی ستا خیش قبلی یک بار دیگه با پیش همین ششلیک خونه نمیگذاری Aldaraş Show. چه همسایه جون سازی نغزی سلامتی خوب همه نغز همسایه چی پرسون تو همیشون مرا ندیدی؟ یه هفته کفته سمشه نیسته زنگ میزم نمیبرداره با تلفنوشه پیرخه پیش اگون بیوه رفته بوشه خواهرشم میکنم بیوهم خکو رفتیم هم خیلی گب زده تی کدوم سه رفتستی؟ ما این طرف رفتم تو سه رفتستی؟ مال خیلی
ها زنک یا اینو میگوی تلخم کفان دیه من چند بار از زنگ زدستم از زنگ زدن اکو مردم تلفن نگردونیستم تلفن من پرت افتم دیگه در جای تلفن با گداک میره وکو تلفن در خونه پرت افته آمدگیم ها چی هفته که تو در خونه نیستی من میترسم دیگه خونه برم من میترسم خونه برم چی تاری میترسی؟ به چی زنگ گرفتی؟ بچم مرا دادا گفت تو باید خرسان شدی من خرسان شدن خرسان میشم ها بچه با گریخت اینم بشه خرسان دیده یک ماه پیش بچم بابا گفت خدا دیدی مصفت بیچاره ای دنیا گذشت ای خولش خولا گفت اینا بیچاره خولش ای دنیا گذشت بس زیق شدی مرده او چخه زیق نمیشم زنک او چخه زیق نمیشم او ما که مردم تو بستویب میمونی او فرزم و به پدر کلام میشم اقلا همون بچم او چه میگفت برای همی قزیقم برای خودت مردک شده مردک ها گوش کلی ها زیق نشم چخه زیق نمیشم او دنه بدنی تا علاکای مردک همسویا گذشت مردک همسویا گذشت چی؟ دیگر چی مادر جان؟ سلام بچم زور سلام زور مسافر چی خیلی مسافر من نقص خدا با شکر بسیار خوب همه زور خیلی خرسان شدم نکیم برای شما ای خدمت اومد خیلی خرسان بسری بلند اومدم بسری بلند من بسری بلند این قدر خوبه خدمت که هم در تمام تکنیکای تکنیکا همین چی تکنیکای هست همش یاد گرفتم با همین حجت رانندگی اوش هم گرفتم پدر جان گرفتی؟ برک شو هم میگم که بچه ما گردونه بهترین یعقوب جان یا چای براشه یا چای براشه چای بیا بچم چای بیا ما چای کشم چای ما کشم این دادر ما حرکت کرده درس خونده و چای بجای در پیش مادرش ماند در همین بالای کرپچه مونده من نمیدونم پدر عیبی معلم او یا چای کشم پدر جان خیلی دیگه ساز و خیلی خیلی بسری بلند خدمت تمام کرده اومدی مادر چی خیلی مادر ساز انا که گوش کنم مرجون همین دامی 2 سال خب همین اوچت قدیم همه قصورات را دری شکفر را میکوا دری کشکشک را میکوا یک صورت همین نوای نمیوا هم زیقی هسته که یک بر بچم بید پدر جون لبای وای صورتای کنه وای چو میکنی اون صورت را صورت نوی زمانوی گرفتگی موزی زمانوی؟ او در خدمت هر صورتای خوشونو گرفتگی که اوخین رنگ گری اوچت بی سب سرخ نگاه که ای زیقی ترا آوردگی اون صورتا یک هفته ما کسلی نگاه کنم یک هفته کنی صورت نو در خدمت صورت خوشونو گرفتگی تب تازه نو؟ کنی نشونته؟ بیارم حوزی پدر جون حوزی تسک فقط دیدی زنه حوز نیو که صورتی بچه ما هر دوم تماش میکنیم آمر جون اینا پدر جون اینا صورت هم آوردم گوش کن صورت تماشا کن تازگیش خیلی اینا نگاه کن اینا تماشا کن او بچم ایشمو نستین کو ای صورتی تنکه ها تنکه ها او با ایشمو کجوده انمی ای خدی خد ما آخی چه خیلی ندیدستین آخی آچه جان انمی تنکه کو در درونش مایون Aldarаш шоу. Хай, я чукади кору бурама ништяга, чукашти. Чута кам. Джони? О, ассалому алейкум. Ва алейкум. Саломату. Мешава сос файрот кади тенҷия? Тенҷи гуфтум бия суҳбат кунем ҷода. Ассалом. Шинохти ангата. Ина ман мешинасам дига қашмо қарим. Чӣ ба охӣ? Охӣ нами файрот намекунам ақалан ки манам хеле миём шумо ҳар ду дак параин мара файрот мекунем мара месӯзонем шумо. Ба худо чӣ ба файрот мекунад дугонаша? О. Ма ай ҳарди шумо безорум хат. Иди он аҷаи куҷо мерафта боша? Куҷо мера?
تلفن تاته گم رو شامه گیرم دخترک شو الو سلام الو دخترک شو یه دقیقه بسین اخی اینه یه تلفن نه خرید مرا تلفن نه دخترک شو دختر یه دقیقه بسین خواهی اوخای چی بله میسین یه دقیقه بسین اوخای یه دقیقه بسین اخی من یه گپ دور میخوام گپ ما بگم تو با برین اخی چی خیلی دختری شما خیلی چاقون بدن چی همین یه گپاک داشتم اخی دخترک شو اوخای یعنی قراره کو رفته سی او باید برین در یک جا بسین کو همون نمیگه که در کجا میسین اخی در پیش یزند میستم در پیش یزند؟ یا ای سرت بمونه یزند را سلام بگو من ویزوف میکنم همه وقت من تیارم فرق نداره تشریف خلیلوف یکم ویزوفم دیوم ویزوف قدم قربان سیم ویزوف شاگرد بروسلی کشا بروسلی بگیره کو بیایا تیارم من همه وقت ویزوف تقبل کنم حبیب حیاتت سوختگه ها؟ ولی ما جنگ سر نکردم یا چشم فریاد کده ایستایی؟ Aldarash Show. Stop! Salam alaikum. چو کردی؟ اون لبسا من بشه دختر نشی چی با؟ ایگار میشیده بچه از سختی بازا بری مطرح تو شروع کنه تو زیر نشه ماشین دیدی؟ ای عروسی ده بومن امین او مسئلهش در کار نبود مسئله شریش کنم کلاتکاش در کار نبود علیش کنم اول چهار میاد گره نیستون بور بکنی اما پاهم اگر نیست میام برای فایلات کن هم گرد بخدود نمیشه اولا تکنگی برای فایلات کن همه اونسو جواز میاد شوقی من ایدارم راست لیبا فهمیدم؟ ایدارم بیا همون دختره که زده بود اموی دیگه چیه؟ ایدار راست میم سلام علیکم چه دختره که شروع سازی خوبی؟ چو کدی هم ماشین مرا یا هفته شد دوانده سی روز بگای نه یکم وایده ها 100% جگه اینا مردم اینا مسئله شهریش کردم کلوتکر شهریش کردم 100% جگه اوه استاد شگه پرشوگی شف اینا هم دختره گفتم کو مسئله و کلوتکی و چیزا شهریش کردم کو همش 100% جگه بهترین شاگردی بهترین دارم تمام چیزی که ماشین لازم بود همش علیش کرده یگان کمودی ماشین داره نتوت میگه نپر دیگه 50 سال دیگه تو میگردین سگوشکا اول اپراسیون ما تمام نشده ما مردکم همه ای کارو را میفهمم استاد ما استادیت نیست رو تا سیاه کردی استاد
دکتر ها دکتر ها یامرد بیا باز کش بیمار اول بچی سازی نگم یقام صاحب درکی ما هست همینجا صاحب درکت؟ صاحب درکت هست بازی روز دیگه آیلتون بود زنو رفت دخترچتون همینجا همین زنم نفهمم همون خوبه اما دخترچه ما فراد که جگ بزنم اونا حاضر بیمار حاضر بیمار سلامتی چه داره؟ سازم من دخترچتون آوردم ازور اما دختر همین دخترم در یک وصیت دارم اگر اجازت باشه شما یک برو بیرون میرفته همین دختر میام وصیت کنم بچه میدی شیره دخترچه شیره حالتون خوب است پدر جان؟ خوبم دختر جان میدان کی وصیت دارم دختر جان وصیت و خوشرو و گوش و به نهایت آنچه دوست میدارم دخترم به نهایت دوستش میدارم نمیخوام یا چند جدا شم و نیکم چکا کنم نصیب و تقدیر زندگی همی بده اکم دیگه آدم نمیشم انا وصیتم همی های دختر جان که کسی که در بیرون پرسی اوتت چی مرد بگو اوی کسالای بیزب شیده مرد او برای چی پدر جان؟ همین تا بگو که اوتاب کسالی ویت سپید شیده مرد بگو فهمیدی؟ برای چی خیلی میگی دادا جان؟ برای چی خیلی میگم؟ برای که بعد از سری ما او چطور هیچ که بزنی نگیره این خیلی که شاو خوابتون بر ها؟ این بلولا فول کشیدی زنم میری؟ جا میری وقتی خوب شی میری؟ نگر این شاو شبی موه انور جان بچه‌ها کو خیلی جا بیا خیلی رشید من قیدی صحبت نکردم حاضر پدر جان حاضر پدر جان خیلی السلام علیکم چی حال داری زندگی چه هزار باشی رحمت بزن خان بزن رحمت که زن چیزی زور بده شما منو نگفتین رحمت نگفتین یگان نویگری یگان چی هست نویگری هزار بار شیگر هست چند خیلی نشید این نویرا واسه شیگری خدا نه پنج ماشید توی چند چند شد توی مونا نه دو ماشید توی
سلام علیکم این کس همکورسم او یا گفتم یا ده رو تماشا کنیم یا او تماشا در آورده بسیار خوب ما گفتم که بخوانم میخونم استاد میخونم او خواندن در کارای او میخونم تو همین تماشا کردن بخون همین که بخون که یک از همین شاگرد اول کم نه استاد همین چیز درسای شما مختلف درسای شما نه اینستیتوتم همون شما رو پیشروی ها؟ او پیشروی هست بهترین نکی میدونی چی؟ همین یک سوال هست آخه استاد 10 سالی داره سوالم دادی با چی سوالو خیلی؟ آخه همین دانشجو هم شدی دیگه به سوادت معلوم شد چی به سواد؟ آزی من سواد نکی ترم میسن میسور اینا در یک دستم پله در یک دستی دیگم عقل شما کدوم میره میگیریم؟ من پله میگیرم معلم جان پله انا تو بی عقل دار همین بی عقل ما بجای تو میشتم عقلم میگرفتم او معلم جان هر کس چیزی در کاریش هم میگیره او باید بفهم دیگه کی معلم جان همه زمان ده پلکی باشه کو عقل خودش دویده میآید علیکم سلام هم اساس تنج؟ چو کدی؟ مردک جان آخی گبزه زنک مانده اونه که گبزه مثالی درست کار خطیم که جانه رفته استراحت استراحت هم میگون که همین خود چیز گفتنی درست اونه که این کودکو رو چخیل میکنیم 4 کودک چخیل میکنیم دو تا سخانه اوچه ما میبریم خب دو تا دیگه سخانه اوچه تو میبریم ایت زنک پخته ایده ای گواره چخیل میکنیم با همسویه دمیتیم ای ساکتی مرغ چرخت بای این همسویه دمیتیم بی زنک دو کودک خانه اوچه تو دو کودک خانه اوچه ما ای گومونه او همسویه نگاه میکنم این مرغ سگ پگه این همسویه نگاه میکنم خونه خالی میشه نمیشه همیشه استراحت کنیم امروز چه دیروز بچه های عزیز موضوع امروزه ما امروز میدونین چی؟ بچه ها میدونین چی؟ بچه های عزیز در ما عموما بیناهای آشیانه‌های بلند گفتن اینجا ساختمان ها اینجا با کارا بیسو بوده اینجا آنا مردم میگه بیکاریم آنا برین اونا کارا نگاه کن ساختمان های خیلی پیشروی های نموده این اینجا مغازه های نو مغازین اینجا با کپوس بخوریم کپوس اوف فیول بیگ از این خام رسن آیله خوش صدا بامون ای مرده روزی درست گازین میخونی چی خیلی کم میزنی تو؟ میمونی؟ امی گازید منو خونی 10
سالش زندگی داریم تو فقط گزید میخونی مهر و محبت تو را ما ندیدم. ای زنک مهر و محبت داریم اینه که کم کم گزید هم خونده در کاره کن. کاش که ما گزید میشیدیم و در دست گرفته میخوندی. ای زنک من خدا میگم که تو کلندر میشدی هر سال آلیش کردن میگرفتم. بیا زنم یه قند تزنم بیا حالی همجا دمان میوار آوازی سیگارت کشیست مردک این اخواه چی بگم آخه یک ماهی در روزی دیگه در کدام دولتی خارج بدی؟ با گفتم که همه استراحت های کدگی مولی پتکای بینی میبرویم میرسم خود سر میشه وقت سر میشه که جاتا بدی یا همه بدی او خیز زنه او همه چی را شکر خدا بود کده او ای چی کمی تو این اسپیچکای گردن تبی دستمانوی دست تبی تمام این نمون خانه و در کدم تا اینا پیش خدمت ها خدمت کرده استیا و اینا اخرانو در پیش در دیگو دارن تمام این نمود ماشین سه نمود ماشین علیش کدی او ای چی کمی که بایی خمرم خود میکنی کمی تو زنه مرد این سپیچگاه در کار نیست نه اخرانت نه پیش خدمتت نه شفتیارت نه ماشین نه خانه دبدبناکت مرد مهر محبتی تو در کاره اوخ با چه خیلی مهر محبت اوخ مهر محبت ما دارم در تو اوخی این مهر محبت آدم با گفتن نمیفهمونه باید باید حس کنی چی خیلی حس کنم در یگان جای تو من همین دوست داری و مهر محبت در یگان جای تو نمیبینم من در همین زندگی یگان وقتی نشید که تو درباری من باشی فقط این دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی او دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی تمام همین خانه کلان میدانم من میدانم همون دو سه اخرانه تمام خیلی نفهمیدی زنه اوخی عشق محبت که من در تو دارم کو چخیل بگم با زبان توجیکی کده بگم کو مهر محبتی ما عشق و عاشقی ما مهر محبتی ما ایموی سری آتایی تو ده بسیار چی؟ آتای من سرش کلای کو؟ الو رسیدی اما؟ این رسیدم موقع یم اینو توقت که؟ یا ساعت مت را نگاه دارم؟ این من هم استاد داشتگی هر شد تمام این ما اومدم مایل تست چی حاضر مایلشه سه باشید امیرم من شیطانی میگنم که گل میارم اینا با من گل نیاوردم با چیکار کنیم من حقیقه چی بگم ای بیا میرم میگم که بیا یه صورت میگیریم تمام منم صورت سلام علیکم سلام برو خوب ششتی ممکنه اشتم یا تایده شکیدی میگم که هر فقط که می اومدم گل بعدا میکردم اگه بخشش که گل راستیگه باید برآمده یه صورت امید سه بچه‌ها میگیریم چی خیلی؟ سه بچه‌ها چی میگن؟ سلام علیکم سلام علیکم طرفرید سلام علیکم اکا چی کنید؟ سازی برو خوبه اکا صورت میگیریم برادر ما همین راستیگه پیروز فقط توی داریم این اویله هم اشتباه انا این مورا صورت بگیر کلون کن اوپا کلون کن چند سال میشه صورت؟ برادر قدرم برای شما 20 تومن 20 تومن؟ 10 تومن نمیشه برادر 10 تومن ها ما به نزدیکی توی داریم برادر سلامت باشید خوش آمدید انور جان جان اخی قشلاق رفتی؟ قشلاق رفتم پدر و مادر دیدم همه صد پاییز
توی شهر دم میکنی پدر و مادر رو گفتی توی بیا توی خبر نکردم؟ نکردم چی با؟ عجایب گاب میزنی تو و همون پدری ما وقتی که زن گرفت تویش من خبر کرده بود حاضر سلام علیکم بچه خوشرو سلام علیکم بچه که خوشرو در قدر بمورم خدا صد سالت کنه بچه خوشرو بچه که خوشرو در قدر بمورم در قدر صدقشم بچه که خوشرو این قرق نانی قاقم بته نانی قاق؟ نانی قاقم بته این قرق من تدا میرم اینون بای نانی گرم یارم تا عروسی من میشی؟ وای خدا زنک بفرم خانته خونه بوده سر من خوده برای خوره عجیب کار میزنی خواه میده سنه کار چی بگم خوش برم آتگارد منومه عاشقی دارد منومه دلفی دارد منومه سایدشی دارد زمان دیگزی داریم ها؟ تلویزیون داریم ها؟ خی دیسک قلم قربان ما این قرار قسم میکنی بفرم میشه خواه میری السلام علیکم نغزه شما دختری خولا همه طرفتین؟ خیلی شش موضوع چی در تلفن گام میزنیم خیلی که نوال پیش دیدیم گفتم خمخش رو شناس کنم اکر در تلفن من خمخش شناس نمیکردم تدا ما برام خیلی گفتم خمخش شناس کنم تدا من اگه خمخش شناس کنم حالا نموم جخای راستی گب خیلی همین شناس که گفتم خشو شناس کنم که من 5-6 ماشین دارم ولی با 5-6 ماشین دیگه زکاس کردگیم او انا نه دو تا سوپرمارکت شده استانبولی مینی مارکت ولی اوستو کار کردستیم خیلی خونه در همش قانون قویدش قطعی انا ایش خیلی پیگم زندگی روی میلیونه جان مختا نغز میشناسم خیلی هر سهر هم دو گاوکی که داری کو چراندنی میبری من میبینم خیلی زنک پناه به خدا من رفتم اگه حالی میرم کار میشه نمیشه و رسی هم میگن او را بچه چرا نگاه فهمیدی بچه چرا نگی حتما چیزشی من تزموز ها من پناه رو روی میکنم گب گبی بچه پناه به خدا
چیده؟ نشیده اینا نه میگه اکا تلک آبینی بچه Alo. لبای Sözü Anvar can. زنک شما ساز تیج خونه خوب کارو چخیر قزی قیشه گازه زنک بچه شید یا دختر گازن دختر دار شدیم. چی؟ دختر؟ گوش که مرا من ده سروش نزنگ نزد دیگه من تیمه نمیشناسم من کور دایمه چی؟ Alo. Sözü Anvar can. و علیکم سلام یه خبری خوشی دارم. با چی خبری خوش بوده؟ همین قدر وقت یگان خبری خوشم ندادی بچه دار شده. آنه دیگه گپ Ana çucaça. Borkan nako. Assalomu alaykum dixtara. Assalomu alaykum. Ina mashini bepul. Kujoy dar ko'ray to joy dar ko'ri ra mebaram. Mebari. To joy dar ko'ri ra chaqsu mebari. Bepul guftum bepul. Aniq bepul mebari. Bepul mebre yak busa kira kishta ya busa. To joy dar ko'ri ta mebaram. Aniq bepul to joy dar ko'ri ra. Bishi. Mara das. Ina. Bishi. Ocha. جابیو اوچای نیم بجای بچه‌تون تا جای در کاری را میبره در آخر یک بوسش میکنی بجای بچه‌تون در آخر یک بوسه میکنیشم آره آدمایی که نمیدونن دسته رول میشینه ماشینه کنه نمیتونن این اما تو رو گفتم موزیکا رو بلند میکنیم این اما زد ما چی میشه اکا جان السلام علیکم بخشیش اکا جان بخشیش چیکار کردی من کار دیر کردیستم تو بوشی اومدن اکا جان دیستانس گیری شکل اکا جان دیستانس گیر آخی ما هم دیستانس ایودم برو آمده اکا گوش کن من هم ماشین شما رو سوز میکنم نکی شما گپ زنن که دیستانس دکی جا میفروشم در سلطانی کبیر بچه‌های عزیز چارکی ششماکی با افریقاسی میدونه الان یک کبایت شما رو باید با سوالای خوب دیم شما جواب دید درست؟ الان که بابا که اذیت کنید گفتم که سردفتر ادبیات معاصر کیست؟ سردفتر ادبیات کلاسیکی سردفتر ادبیات کلاسیک تاجیک ابو عبدالله رودکی سردفتر ادبیات معاصر تاجیک صدرالدین عینی قندان تازه شیرین قندان تازه خواب نباید خیلت جان اخی بودم با پیش اومدی تو دوکر فریب کردن نگرده کنی خیلی جان جو منه خیلی فریب کردن نگرده میفهمی تو گفت که در تاجیکستان چند میلیون اهالی آدم زندگی میکنن گفت در تاجیکستان چند میلیون؟ در تاجیکستان 9 میلیون اهالی زندگی میکنن 9 میلیون کنی همون 9 میلیون یک طبعه که من در نوبر کن چه؟ خب کی بخوا سرگیج نمانده نه او چیزای بلو در من بود کدگیم بیا این صورتاش قطعی بکلوش برم 20 تا صورت دیگه گفتگی چی تمام بلو در بگو نمروش نویسگی همه ده دوای خواهد چی بکنیم کارو چی؟
خیلی شی من گم کردم وقتی نو یه ماشین دور اومدگی من خما گم کردم این خیلی بکلم چیکار کنم میره بیم مرکم خای چی ای بچه به همین دادر من یه بار تلفن کنم همین قموه رفته همین قبوشه یک سوخری میشه و یه بار پول رو اینه میکنه این بیچاره موسیبه پدرم میگه چوه یک پول رو اینه میکنه چوه پول رو اینه میکنه خوز به من زنگ زنم تاجیکستان الو امر سوزی تنجی سلامتیت خوبه؟ یا چه خیلی سوزی تنجی سلامتی زونه کارو خوبه؟ اولو هم بچه پدر چخی مادر چخی همه سوز؟ پدر مادرم همه سوز خونگی و همه زور همه میپرسند سراغ میکنن میگه اول سلامتی سوز باشه چخه باشه خوب باشه خوب اوتام یک سخن کردی گفت که یک هم انور یک بول پول روی نمیکنه پول روی میکنه نمیکنه چخیلیه ای چخه؟ پول؟ یا 10,000 روبل روی که میشه الو انور نفهمیدم پول میگن؟ الو بچه سیگازو بیزی باید عجایب آدم ها ایدن نمیگه که تو سوزی تنجی یکم آجینا پول روی کن بیا بولگه تلفون کن الو انور پول میگه اوتام پول میگه پول میگه؟ اوه پول الو بچه این نمیفهمه یا که سیواز نیسته چه خیلی؟ بیا بولگه تلفون میکنم همین دفعه نگیره اگر دیگه زنگ نمیزنم شد اوی دیگه نسیه اون روز من رو تو دا خرمت یا الو اوتام پول میگه پول میگه روی نمیکنی پول فهمیدم پول الو نشیدیدم تلفن بیرون چیه؟ سلام علیکم مشتری محترم. سلام علیکم. من همه آواز شما را فهمیدستم. مشتری محترم؟ پدرتان پول گفتسته. پدرم پول میگه؟ ها پول میگه. من نفهمید. شما فهمیدی؟ البته که فهمیدست. شما کی فهمیده باشین؟ اپا جان. پول شما خودتون روی کدام گیره؟ همینجا رو دیگه استم کو؟ خیال نکنم که در تاجیکستانه می رنگ تاجیکستان است همینجا اینم خیلی خوره اینم چینم دارم عجیب نه مالینا در تاجیکستان هم پر الان اویمو امیر اسی اونجا رفته گوش که مال همین گپ بانی خمونی یا هفته ده هفته شد نه کورای نه بورای اقلا نه خونه پول روی کدام تاجیکستان مال پول روی کدام اقلا هم شکمی خمون اگه چی بیایم بخره این خیلی بیکار بگردیم که نمیبرم گوش نگیده مال همش خیرت کم مسافت بدای همین موی گیره کش بدای همیش بدای بله راست میگی همین شواش اقلا گوش نگیده نمیبرم یکم موی بگیرم بخرم همین شواده نمیبرم گوش نگیده بیا یکم تمی خپه اوه برام خود شاو نشیده درام رفته موی خپیدن نکن موی نمیزنم خیلی دا هیچ ندارم کو هیچ خیلی مایی نمیای با یک جون مرا نخرین من خواهیشتون اجرا میکنم ما خواهیش مانه بگیم آنبر در غریبی خدا دادک مانم در غریبی خدا داد هو ما سه خواهیش نه یک خواهیش داریم یک خواهیش داریم یک خواهیشتون هم اجرا میکنم سه خواهیشتون هم اجرا میکنم ماهی جان سه خواهیش مانه نه یک خواهیش مانه اجرا که یک خواهیش مانه یک خواهیش داریم خواهیشی ما همی یکی خلاصه مانو برو ورده خواهیشی ما همی یکی
анаму бисетажара ай поён то болора мо ҳардум то қашака дур кунем. Assalomu alaykum. Serjant G'afurov. Salom. Hujjat yo'q. Akajon chi bo'lib? Komandir رو نمی‌سازی. دستی من از سرته؟ شما قاعده راه بیرون کرد. من دیدم ازم دور که شما با تلفن گپ زده اومدید. فهمیدم که با تلفن گپ زدم. شما گناهگارید. برای همه حوض ما شما پروتکل میکنیم. کماندیر. بعد جریمه میکنیم. برای چی؟ دست از سرته بچه. نمی‌فهمی حوض. کماندیر ما گفتم به آخر چی دست یک مودش دیگر خیل میکنیم. بعد آن دفتر جریمه امانت بانک میسپرد. کماندیر گوش کن مرا. بیار چی مسئله نمیشه. خب چی؟ بیا میره من بیا. چیکار میکنی؟ هیچ کار میکنم نمیز با ثواب بخیر. تغییر کم بودن نمیکنم. تیموس نمیز. نمیزی نه شما. من پروتکل میکنم تمام. کماندیر جو گوش کن مرا. من روزی بنویسین. نکی. تلفنی نوکی بیلی نویسین. برای چی؟ آخی سنس قیمت مزور نمیشه پروتکل سنس رسپور. Idora chiqib g'zarondi idora. Chiqib g'zarondi. Nishtiyagi bor. Chiqib g'zarondi. Nishtiyagi bor. Qishloqda qaymedini ku qayqirib. Kor bor isiz man tu samsa ama chi sat kagnada. Qay bu hansi po baynansi po mefamda. Nishtiyagi bor میگن. Qishloq mana ma'qulay muvaqqan idosh ham праздникош qishloqda behtarin megzarada. Diga so chiqib g'zarondi. Vay menden chi vay. Bobom. Gokes. Во гокши дар ин. Канта. Але ки медонин чи шид? Ай, дуруни ҳаму гов. Ам қадаро, я 3-4 метр банд омад. Дуруни гов. Гов банд хурда будай да. Ки? Ме и ҳичя, медуни мо чӣ ёфтем? Мо короче гов вақтем ку. Хунаи бобимда. Ай дуруш, бугу. 4 метр клеёнка ёфтем. Ва. Идата гузарон ку. Ма чӣ бугум ки омара бовар кунад? Айдуруни гов. Айдуруни гов. Представь ки чӣ хел вай клеёнка хурда. Ҳеҷ гап не, 4 метр клеёнка гуфтӣ? 4 метр. 4 метр клеёнка. Ту чӣ гуфтӣ 3 метр банд? 4 метр. Қадароз. Банд. И ҳеҷ гап нест. Мара акай калоним як гов куш медонӣ? Медони адири гов чӣ ёфтем? ҳоли бугу ман бовар намекунем шумо. ҳамин акай калон дар рӯзи ид гова кушт ку. ҳамин гова кушт ку айдуруни гов. Оғи бугум бовар намекунем шумо да. Бугу. ҳамин гова куштем ку. Айдуруни гов. Ята карбюратор ёфтем. Во.
بارون نشاندن چیبا خیلی ربی باز هم که اومدی سرده افتاد سرال بارون داده من ترا گفتم بارون میبورم خیلی بارون میبورم اون خونه نگاه کده هیچ گامه دیگه دریا جویی شده که باور کنه یکم بارون با پیش خمون میگذره بعد شما خمون که خمون بله خب تو جون من ترا گفتم گوگل دا دیدم که بارون های هم خمه و من ترا گفتم که بیان نره اینجا قبول کنه ترافتی خیلی که هوای توزه با دا خوبه دکترها گفتن که نه اگر خنکی دتا خنکی ممکن نیست باید خیلی احتیاط کنی گپا نمیگیره آخی بویا مروجی که دیگه خوردمه دارم میخنده که نه بویا مروجنی خوری که من ترا گفتم نخه گوگل دا گفتن که خنک میشه گفتن نه افتوا دیدی زنگی نه کو افتوا که خیلی همی هم خیلی خنکات چی بخوره؟ کی با جان؟ ها؟ همین هم دیدی ها تو زنگ ای چشمت بلق میکنن اینو میکنن بیاده عجوی همین وقتی حالی خمون در پرگوکاییم این گفتی گفت یک هوای توزه داریم جوی کار بد میشه بعد دیگه میگم اون روز توی رفتیم چی خیلی بودم او چی خیلی رفت که دورا قصد من تا سونگرم کن که خنک بودم خنک هوا کده کده؟ کده؟ چی شدی؟ دکتر زنگ ما به من سادم اختته؟ تلفن اختته مده؟ دکتر زنگ ای؟ کد دارا گوی که کده چی؟ کد دارا کد من زنگ زنم ها زنگ ها سوز شدم چی؟ بیا بریم خونه Aldarash Show. همینجا رو گفتی خیلی خیلی بجا بشین همینجا ما علاقه ازور آما خوش آمدی ازور آما ها؟ ازور آما همینجا مفرون همینجا ازور احمد میگو ازور احمد یو تو باقی من ازور احمد تیتره چو میکنو عجایب بودم همین جز زمانش نه عجایب بودم ازور احمد میگه میخیزم میره و من ازور احمد تیتره در کشم زده تو برده علف کنم گوده کن خریده نتونم چو میکنم ازور احمد تیتره اومده پولش بته ازور احمد میگه میخیزم میره و کبیسیون ناوی نکه های کنم خوب های میکنم برون نرونی بفرویم آخی نه های میکنم اون یکم خیلی ها کام ناوید کنه چوبا آلی پشتا 3000 احمدی دیگه اشتگی Aldarash Show. میدونی الهام یا کایت میکنم نسخه میکنم الهام باز نشان میدی الهام السلام علیکم سلام کجا نگون داره که همین شوهر من نصف بس کنم ها چه خیلی کجا ماری نمودش چه خیلی یا بر نشان ته ترخیل نکن چند بار آدم نمیشه خوب ای چه خیلی کجا نگم استفادهش دورا کشت وارد اگر شما خودتون نوز کشت دیگین میفهمین چند سال کشت نوز 5 سال بعد بس کردین آنا دیدی تن بس که میخریم بعد 5 سال هم نخوردیم بس کردین چند سال 5 سال 50 سال من خدمتیم ترا سرتن تو مگرزی میره ترا من نمیدونم درجات رحمت رفتیم اگر نخوردی شطفه میخوری اوفه خیلی رفتم اینو ساگره کارت میکردم
چی شدی؟ من حیرانم. شوکادی با. انا بچه ها رسیدیم. کجا رسیدیم؟ کجا دوردیم ما رو؟ چی شد؟ حکه بچه ها چه؟ گلرزی نام داشتی؟ خیلی کم کم تلکی که بنزین رو تمام شد با کجا دا زفرف کسته اینجا؟ خیلی رو انیق بنزینش تمام شد. انیق کم تلک تلکی ممکن نیست. یا بالا کک. دیگه تله نکنی که؟ بچه تشنگی در سوخت موقعی یا اوه چای دوری تو وقت رو داره همه جا خاک دیگه تله میگه خیلی میرسیم زفرف کنه قریب مونده دوری اگم چی؟ اوه این هم بودن چیزی اوه این چای ها؟ نه بنزینه بون نخری بنزین؟ اوه وقتی بنزین که دوری اوما چی قدر ایقا کیلومتر زور داده تله قدرش آخه اکا کلت کار میکنه ترا این برای یک روزی مبادا یک روزی تنگی ده او ای در روزی مبادا میشود دیگه او مرد مای تله قدره آخه اکا مرد ای تله قدره اینو برای یک روزی مبادا میگم کی اینو حاجی تو اصلی تله میکنی او پگه با خودم توقع باشم کی تله میکنه الو امو گامو سلام علیکم اکای کچکا سوزا کتینجی آخه نمی کامپیوتر که ما خریدی کن میمونمشا دیگرونو میشم کامپیوتر؟ چه نمیشوا مرا گوش که همی کلوکه کلونا بجق انا خب بجق اینا هم کلوکه کلونا اینا هم پمیجق اینا دیگرونو میشم همون رازویت کرا بیگو سخت کدگیه ها نسبت رازویت که زدگیم مرا گوش کنه یا بورگه همون رازویت کرا همه شا ببین کس جوشون سخت کدگیه ها نسبت رازویت که زدگیم کامپیوتر گیرم یا بورگه خوشون نگه کنم رازویت که تغییره باز بیا کنه فلاریک و گیرم کنم فلاریک چکو میکنی؟ اوخی سوید نیستا چی؟ گلرزی چخیر سوست برو خوب هم چند سال ما بود نبودی رنگ رو درام دایی شکم بیه خان تزن خان تزن شکم بیه گفتی اون که قوری سگره گشته شکم خان تزن او تربیه میگه خطونو همه زن تام کم تربیه کوخی تو خدا بود او قاق زده رومه گشه قاق زده کلون خونه چیزی فورش هم میخواد او چه خیلی کلانی خونه بفکرم که تو بیرون خاندانی خونه گیریانی نه امو هم خدا جانگا با دیدم با خدا خدی سلام علیکم گفتم سودای همه ما ویزوف میکنم همه وقت ما تیارم فرق نداره تشریف خلیلوف یکم ویزوفم دیوم ویزوف قدم قربان سیم ویزوف شاگرد بروسلی کشا بروسلی بگیره کو بیاده تیارم همه
حبيب حلو تصوتك يا یعنی بست ولی ما جنگ اثر نکده یا چیش فریاد کده ایستایی؟ Aldarash Show. Stop! Salam alaikum. Çok hadi. اون لبس هم بشه دختر نشین چی با؟ دیگار نشیده بچه از سختی بازا بره مطرح تو شروع تو زیر نشه ماشین دیدی؟ ای عروسی ده بومن امین؟ او مسئلهش در کار نبود مسئله شایش کنم کلوکر در کار نبود دلیش کنم اما چور میاد گرده نیستون بور بکنی اما پاهم اگر نیوز میام من فایلات کن هم گرد بخدود نمیشه اولا تکنگی من فایلات کن همه اونسو جوز میاد شوقی من ایدارم راست لیبا فهمیگم؟ ایدارم این همون دختره که زده بود همون دیگه چیه؟ ایدار راست میم سلام علیکم چه بهتره که شروع سازه خوبی؟ چوکا دیام موشین مرا یا هفته شد دوانده سی رو بگای نه یکم وایده ها 100% جگه اینا مردم اینا مسئله شایش کردم کلوتکر شایش کردم 100% جگه اوه استاد چیگه باشوگی شف اینا هم دختره گفتم کو مسئله و کلوتکی و چیزا شایش کردم کو همش 100% جگه بهترین شاگردی بهترین اورم تمام چیزی که ماشین لازم بود همش علیش کرده یگام کمودی ماشین داره نتوت میگه نپل دیگه 50 سال دیگه تو میگردیم سگوشکا اول اپراتسیا ما تمام نشده ما مردکم همه ای کارو را میفهمم استاد ما استادی نیست رو تا سیاه کردی استاد دکتر هرو کده یامرد بیا باز کش بیمار اولاد بچی سازی نگم یقام صاحب درکی ما هست همینجا صاحب درکت؟ صاحب درکت هست بازی روز دیگه آیلتون بود زنو رفت دخترچتون همینجا همین زنم نفهمم همون خوبه اما دخترچه ما فراد که جغ بزنم برا حاضر بیمار حاضر بیمار سلامتی چه داره؟ سازم حالا من دخترچتون آوردم از اون اما دکتر همین دخترم در یک وصیت دارم اگر اجازت باشه شما یک برو بیرون میرفته همین دختر میام وصیت کنم بچه نیدی شیره دخترچه شیره حالتون خوب است پدر جان؟ خوبم دختر جان میدان کی وصیت دارم دختر جان وصیت و خوشرو و گوش و به نهایت آنچه دوست میدارم دخترم به نهایت دوستش میدارم
نمیخوام آیا جدا شم و نکم چیکار کنم نصیب و تقدیر زندگی همی بده که من دیگه آدم نمیشم انا وصیتم همی های دختر جان که کسی که در بیرون پرسید اوتت چی ده مرد بگو همی کسالای بیزب چی ده مرد او برای چی پدر جان؟ همین تا بگو که اوتم کسالی ویت سپید چی ده مرد بگو فهمیدی؟ برای چی خیلی میگی دادا جان؟ برای چی خیلی میگم؟ برای که بعد از سری ما او چطور هیچ که بزنی نگیره چایگه؟ چای این آخرت که شاو خواتونه بر ها؟ این بلولا فور کشیدی زنم میره؟ جا میری وقتی خوشی میری؟ نگر این شاو شبی موه انور جان بچه‌ها کو خیلی جا بیا خیلی رشید من قیدی صحبت نکردم حاضر پدر جان حاضر پدرم خیلی السلام علیکم چی حال داری زندگی چه هزار باشی رحمت بزن خان بزن رحمت که زن چیزی زور بده شما من نگفتین رحمت نگفتین یگان نویگری یگان چی هست نویگری هزار بار شیگر هست چند خیلی نشید این نویرا از شیگری خدا نه پنج ماشید توی تا چند ماشو توی مونا نه دو ماشید توی السلام علیکم استاد جان. السلام علیکم. این کس همکورسم. او یا گفتم یا دهر تماشا کنیم الان او تماشا در آورد. بسیار خوب. ما گفتم که بخونم. میخونم استاد میخونم او. خوندن در کارای. او میخونم. تو همین تماشا کردن بخون. همین که بخون که یک از همین شاگرد اول کم. نه استاد همین چیز درسای شما مختلف درسای شما نه اینستیتوتم همون شما رو پیش روی ها؟ او پیش روی بهترین نکی میدونی چی؟ همین یک سوال داره آخه استاد 10 سالی داره سوالم دادی با چی سوالو که؟ آخه همین دانشجو هم شدی دیگه به سوادت معلوم شد چی به سواد؟ حاضی من سواد نکی ترم میسنج میسور اینا در یک دستم پله در یک دستی دیگم عقل شما کدوم میره میگیرید؟ من پله میگیرم معلم جان پله انا تو بی عقل بودم همین بی عقل من بجای تو میشدم عقلم میگرفتم او معلم جان هر کس چیزی در کاریش هم میگیره
او بایر بفهمی که کی معلم جون همه زمان دا پلکی باشه کو عقل خودش دویده میآید علیکم سلام هم اساس تنج؟ شوکدی؟ Bardak can. او جان آخی Eç bu. گبزه زنک مانده همونه که گبزه Misali درست کار قطعی میتونه جانا رفته استراحت. استراحت هم میگون که همین خود چیزی گفتنی درست اونه که این کودکو را چخیل میکنیم 4 کودک چخیل میکنیم دو تا سخانه اوچه ما میبریم خب دو تا دیگه سخانه اوچه تو میبریم ایت زنک پخته ایده این گوه را چخیل میکنیم با همسایه دمیتیم ای ساکتی مرغ چرخت بای این همسایه دمیتیم بی زنک دو کودک خانه اوچه تو دو کودک خانه اوچه ما ای گوه مونه او همسایه نگاه میکنه این مرغ سگ پگه این همسایه نگاه میکنه خونه خالی میشه نمیشه همیشه استراحت کنیم امروز چه دیروز بچه های عزیز موضوع امروزه ما امروز میدونین چی؟ بچه ها میدونین چی؟ بچه های عزیز در ما عموما بیناهای آشیانهای بلند گفته اینجا ساختمان ها اینجا با کارا بیسو بوده اینجا آنا مردم میگه بیکاری آنا برین اونا کارا نگاه کن ساختمان های خیلی پیشروی های نموده این اینجا مغازه های نو مغازین اینجا با کپوس بخوریم کپوس اوف اول بو گازید خون رسن آیده خوش صدا بامون ای مرده روزی درست گازید میخونی چه خیلی کم میزنی تو؟ میمونی؟ امین گازید منو خونی 10 سالش زندگی داریم تو فقط گازید میخونی مهر و محبت تر ما ندیدم ای زنک مهر و محبت داریم اینه که کم گازید هم خوندن در کارای کن کاش که ما گازید میشیدیم و در دست گرفته میخوندی ای زنک من خدا میگم که تو کلندر میشدی هر سال حالیش کردن میگرفتم
بیا حالا امجدمان میوار آواز سیگارت کشیست مردک این اخواه چی بگم آخه یک ماهی درازی دیگه در کدام دولتی خارجه بدی؟ با گفتم که همه استراحت های کدگی مال الپتکای بینی میبرویم میرسم خود سر میشه وقت سر میشه که جاتا بدی یا مانا بدی او خیز زنه او همه چی را شکر خدا بود کده او ای چی کمی تو این اسپیچکای گردن تبی دستمانای دست تبی تمام این نمون خانه و در کدم تا اینا پیش خدمت ها خدمت کده استیا و اینا اخرانو در پیش در دیگو دارن تمام این نمود ماشین سه نمود ماشین علیش کدی او ای چی کمی که بایی خمرم خود میکنی کمی تو زنه ماده این سپیچگاه در کار نیست نه اخرانت نه پیش خدمتت نه شفیارت نه ماشین نه خانه دبدبنا کد ماده مهر محبتی تو در کاره آخه با چه خیلی مهر محبت آخه مهر محبت ما دارم در تو آخه این مهر محبت آدم با گفتن نمیفهمونه باید باید حس کنی چی خیلی حس کنم در یگان جای تو من همین دوست داری و مهر محبت در یگان جای تو نمیبینم من در همین زندگی یگان وقتی نشید که تو درباری ما باشی فقط این دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی او دولتی خارجه دای سفری کاری قطعی تمام همین خانه کلان میدانم من میدانم همون دو سه اخرانه تمام خیلی نفهمیدی زنه آخه عشق محبت که من در تو دارم کو چخیل بگم با زبان توجیکی کتا بگم کو مهر محبتی ما عشق عاشقی ما مهر محبتی ما ایموی سری آتای تو بسیار رای چی؟ آتای ما سرش کلای کو؟ الو کجاست بیامد؟ این رسیدم آخه یم اینو توقت که؟ یا ساعت مطرح نگاه دارم؟ این من هم استاد داشتگی هر شد تمام این ما اومدم مایل تست چی حاضر مایلشه سه باشید امیرم من شیطانی میگنم که گل میارم اینا با من گل نیاوردم با چیکار کنیم من اخیره چی بگم ای بیام میرم میگم که بیا دست صورت میگیریم تمام منم صورت سلام علیکم سلام برای خوب ششتی ممکنه اشتم یک تلیده شکیدی میگم که هر فقط که می اومدم گل بعدا میکردم اگه بخشش که گل راستیگه باید برامده یک صورت همین سه بچه ها میگیرم چی خیلی؟ سه بچه ها چی میگن؟ سلام علیکم سلام علیکم طرفرید سلام علیکم اکا چی خیلی؟ سازی برای خوبه اکا صورت میگیرم برادر ما همین راستیگه این روز فقط توی داریم این اویله هم شده اما این مورد صورت بگیر کلون کن اوپا چی کنم میکنم؟ چند سال میشه صورت؟ ما در کدوم برای شما 20 تومن 20 تومن؟ 10 تومن نمیشه برای من 10 تومن ها ما به نزدیکی توی داریم برادر سلامت باشید خوش آمدید انور جان جان اخی قشلاق رفتی؟ قشلاق رفتم پدر و مادر دیدم همه صد پاییز توی شهر دا میکنی پدر و مادر رو گفتی که توی بیرم توی خبر نکدم؟ چی با؟ عجایب گاب میزنی تو و همون پدری ما وقتی که زن گریب تویش من خبر کده بود حاضر سلام علیکم بچه خوشرو سلام علیکم بچه که خوشرو در قدت بمورم خدا صد سالت کنه بچه خوشرو بچه که خوشرو در قدت بمورم در قدت صدقشم بچه که خوشرو این قرق نانی قاقم بته نانی قاق؟ نانی قاقم بته این قرق من تدا میرم اینان وای نانی گرم میارم تا عروسی من میشی؟ وای خدا
خیلی مرا خونه بوده سر زنم بفرم خاناته خونه بوده سر من خودم برای خوره عجیب کار میزنی خونه بارم سرا کار چی بگم خوش بارم خاطرت منم عاشقی دارد منم دلفی دارد منم سید شکار زمان دیگزی داریم ها؟ تلویزیون داریم ها؟ خی دیسک قدم قربان ما این قرار قسمه کنی بفرم میشه خواه مری السلام علیکم. نغزه شما دختری خلا همه طرفت اینج؟ خیلی نه شش موضوع چی در تلفن گام میزنیم خیلی که نوال پیش دیدیم گفتم خمخ شروع شناس کنم اکا در تلفن من خمخ شناس نمیکردم تدا ما برام که گفتم خمخ شناس کنم تدا من اگه خمخ شناس کنم حالا نموم جخای راستی گب خیلی همین شناس که گفتم خشو شناس کنم که من 5-6 ماشین دارم ولی با 5-6 ماشین دیگه زکاس کردگیم او انا نه دو تا سوپرمارکت شده استانبولی مینی مارکت ولی استو کار کردستیان خیلی خونه در همش قانون قویدش قطعی انا ایش خیلی پیگم زندگی روی میلیونه جان مختا نغز میشناسم ایش خیلی هر سر هم ده گاوکی که داری کو چراندنی میبری من میبینم خیلی زنک پناه به خدا من رفتم اگه حالی میرم کار میشه نمیشه و رسیه میگن او را بچه چرا نگاه فهمیدی بچه چرا نگی حتما چیزشی من تزموز ها من پناه روی میکنم گب گبی بچه پناه به خدا خیلی چی ده؟ نشیده الان نه میگم اکا تلک آلی نه بچه الو لبای سازی انوار جان زنک شما ساز تنج خونه خوب کارو چخیر قزی گازه زنک بچه شید یا دختر گازن دختر دار شدیم چی؟ دختر؟ گوش که مرا من ده سروش نزنگ نزد دیگه من تیمه نمیشناسم من کور دایمه چی؟ الو سازی انوار جان و علیکم سلام یه خبری خوشی دارم با چی خبری خوش بوده؟ همین قدر وقت یکم خبری خوشم ندادی بچه دار شده آنه دیگه گم آنه چوجا چه برکم نکن السلام علیکم دخترم السلام علیکم اینم ماشینی بپل که جای در کره تا جای در کاری را میبرم میبری؟ اوه تا جای در کاری را چند سو میبری؟ بپل گفتم بپل انیق بپل میبری؟ بپل میبره یک بوسه کی را کشته یک بوسه تا جای در کاری تا میبرم انیق بپل تا جای در کاری را اوه بشیه من را دستم اینم بشی اوچه اینجا بیو اوچه نیم بجای بچه تون تا جای در کاری را میبره در آخر یک بوسش میکنی
و جای بچه‌تون در آخر یک بوسه میکنیشم. نه آدمایی که نمیدونن دسته رون میشینن ماشین کردن نمیتونن. این اما تو رو گفتم موزیک رو بلند میکنیم این اما زد ما چی میشه؟ آقا جان السلام علیکم بخشش آقا جان بخشش چیکار کردی من کار دیر کردیستم تو بوشی اومدن آقا جان ما دیستانس گیری شکل آقا جان دیستانس گیر آخی ما هم دیستانس ایودم برو آمدن آقا گوش کن من همین ماشین شما رو سوز میکنم نه که شما گپ زنین که دیستانس داگی جا میفروشم در سلطانی کبیر بچه‌های عزیز چارکی ششماکی ما موفق هستید میدونید الان یک طبقه شما رو باید سوالای خوب دید شما جواب دید درست الان که بابا که اذیت نیست گفتم که سردفتر ادبیات معاصر کیست سردفتر ادبیات کلاسیکی سردفتر ادبیات کلاسیک تاجیک ابو عبدالله رو در که سردفتر ادبیات معاصر تاجیک صدرالدین عینی قندان تازه شیرین قندان تازه خب نوانی خیلت جان اخی بگو با پیش اومده تو دوکرت نمیکنه نگرده تنی خیلی جان جو من خیلی نفره کنم نگرده میفهمی تو گفتم که در تاجیکستان چند میلیون اهالی آدم زندگی میکنن گفتم در تاجیکستان چند میلیون؟ در تاجیکستان 9 میلیون اهالی زندگی میکنن 9 میلیون کنی همون 9 میلیون یک طبقه که من در نوروبت کن چه؟ خب کی بخوا سرگی نرمده نه او چیزای معلوم دارم من بود کدگیم بیا این صورتاش قدی بکلوش برم 20 تا صورت دیگه گفتگی چی تمام ولو دارم بگو نمروش نویسگی و من دوای خواهد چی بکنیم کرو چی ایچ خیلی شی من گم کردم اخی نو یم آشید در اومدگی من خما گم کردم ایچ خیلی بکلم چیکار کنم میره بیم مرکم خواهی چی ای بچه به همین دودار ما یه تلفن کنم همین قمه رفته همین قبوشه یک سوخاری میشه و یا پول رو اینا میکنه این بیچاره مصابه پدرم میگه چوه یک پول رو اینا میکنه چوه پول رو اینا میکنه باز بمزن کنم تاجیکستان الو امر سوزی تنجی سلامتیت خوبه یا چی خیلی سوزی تنجی سلامتی زوره کارو خوبه اولو هم بچه پدر چی مادر چی همه سوز پدر مادرم همه سوز خونگی و همه زور همه میپرسند سراغ میکنن میگه اول سلامتی سوز باشه چی باشه خوب باشه خوب اوتام یک سخن کردی گفت که یک هم اول یا پول روی نمیکنه پول روی میکنه نمیکنه چی خیلی ای چی پول یا 10,000 روبل روی که میشه الو انور نفرمون پول میگه الو بچه سیگازو بیزی باید عجایب آدم ها ایدن نمیگه که تو سازی تنجی یکم آجینا پول روی کن بیا بولگه تلفون کن الو انور پول میگه اوتام پول میگه پول میگه پول الو بچه این نمیفهمه یا که سیواز نیسته چی خیلی بیا بولگه تلفون میکنم همین دفعه نگیره اگر دیگه زنگ نمیزنم شد
او اینجا روسیه اون روز منو تو قرنت یا الو اوتام پول میگه پول ها میگه روی نمیکنی پول فهمیدم پول الو نشیدیدم تلفن بیرون چیه سلام علیکم مشتری محترم. سلام علیکم. من همه آواز شما را فهمیده استم. مشتری محترم؟ پدرتان پول گفته است. پدرم پول میگه؟ ها پول میگه. او من نفهمم. شما فهمیدی؟ البته که فهمیده است. شما کی فهمیده باشین؟ اپا جان. پول شما خودتون روی کدام گیره؟ همینجا رو دیگه استم کو؟ خیال نکنم که در تاجیکستانه می؟ رنگ تاجیکستانه است همینجا اینم خیلی رفت خورا اینم چینم دارم اجری نه مالینه در تاجیکستان هم پر علاقه اویمو امیر هستی اونجا رفته گوش که مال همه همین گپ بانی خمونی یا هفته ده هفته شد نه کورای نه برای اقلا نه خونه پول روی کدام تاجیکستان مال پول روی کدام اقلا هم شکمی خمون اگه چی بیایم بخره این خیلی بیکار بگردن که میبرم گوش نگیده مال همش خیرات کم مسافت بدای همین موهیگیره کش بدای همیش بدای بله راست میگی همین شواش اقلا گوش نگیده نام برم یکم موهی بگیرم بخره همین شواد نام برم گوش نگیده بیا یکم تمی خپی اوه برام خود شاو نشیده درو رفتم موهی خپیدن کن موهی نمیزنه خریدا هیچ ندارم کو هیچ خیلی مایی نمیای با یک جون مرا نخرین من خواهیشتون اجرا میکنم ما خواهیش مانه بگه آنور در غریبی خدا دادک مانه در غریبی خدا داد هو ما سه خواهیش نه یک خواهیش داریم یک خواهیش داریم ما یک خواهیشتون هم اجرا میکنم سه خواهیشتون هم اجرا میکنم ماهی جان سه خواهیش مانه نه یک خواهیش مانه اجرا که یک خواهیش مانه یک خواهیش داریم خواهیشی ما همی یکی خلاصه مانو برو ورده خواهیشی ما همی یکی انمو بیشه تجره پایان تو بالا را ما هر دو تا قشنگ دور کنه سرجان غفور سلام کجا تو کجا چی کنم کماندی رو نمیسافه دستی من سرته شما قاعده راه بیرون کرد من دیدم از زمان بود که شما با تلفن گپ زده اومدید فهمیدم که با تلفن گپ زدم شما گناهگارید برای همه از ما شما پروتکل میکنیم کماندی بعد جریمه میکنیم برای چی دست از سرته بچه نمیفهمی کماندی ما گفتم بیا خیلی چی دست یک مودش دیگر خیلی میکنیم بعد انا دفتر جریمه امانت بانک میسپرید کماندی گوش کن مرا بیا چی مسئله نمیشه خب چیه بیا میره من بیا چیکار میکنی؟ هیچ کار میکنه نویس بود ساو برای تغییر کاملا نمیکنه اعتماد نویس نویسی نه شما من پروتکل میکنم تو کماندی جان گوش کن مرا من روزی بنویسین نکی تلفنی لوکی بیلی نویسین برای چی؟ آخی سنس قیمت مزور نمیرسه پروتکل سنس رسپورو
ایداره چه خیلی گذراندی ایداره تو چه خیلی گذراندی؟ ништияги تو бад چه خیلی گذراندی؟ ништияги бада қишлоқда хай медони ку хай خب худа دیگه корбор исс ман ту самса амаши сад кагнада хай бо ҳансифо байни ҳансифо мефаҳмда ништияги бад мегзарад قشلاق من هم معقوله واقعا ایدوش هم پرزنیکاش قشلاق دا بهترین میگذره دیگه سو چه خیلی گذراندی تو وای میدونی چی وای بابام گوکش گوکش در این تمام الکی میدونی چی شید درونی همو گو هم قدر روز 3-4 متر بام رو مد درونی گو بند خورده بودای دا کی؟ به ای هیچیه میدونی ما چی افتیم ما короче گو وقتیم کن خونه بابیم دا ای دروش بگو 4 متر کلیام کای افتیم واه ایده تا گذران کو ما چی بگم که ما را باور کنن айдуруни го присталки чӣ хелвай километр хурда هیچ گپ نه 4 متر کیلومتر گفتی 4 متر 4 متر کیلومتر تو چی گفتی 3 متر بند 4 متر قدر روز بند ای هیچ گپ نیست مرا اکای کلونیم یا گو کش میدونی ادری گو چی افتی حالی بگو من باور نمیکنی شما همه اکای کلونیم در روزی اید گو کشت کو همه گو کشت کو ایدرنی گو آقای بگم باور نمیکنی شما دا بگو همه گو کشتم کو ایدرنی گو نه تا کربیراتوری افتی واه ای ربی باز هم که اومدی سردیم افتاد سرال بارون زده من تا گفتم بارون میبورم خیر بارون میبورم بوره خونه نگاه کده هیچ گام نیست ربی در یک جایی شده که باور کنه یکم بارون با پیش خمون میبره من سوال خمون که بله خب تو جون من تا گفتم گوگل دا دیدم که بارون های هم خیلی و من تا گفتم که بیاد نره بیجا پا بکنه تو رفتیم خیر که هوای توزه با تو خوبه دکترها گفتن که نه اگر خنکی داتا خنکی ممکن نیست باید خیلی احتیاط کنی گپا نمیگیره آخی بویا مروجی که دیگه خوردمه دارم میخونه که نه بویا مروجی خوردی